رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. خدا را شکر میگویم که ما و شما در دهه بهترین سال و دهه ذوالحجه قرار داریم و خوشا به حال اون افرادی که این روزهای واقعا هم خیلی خوب را در عبادت و انجام عملهای صالح سپری کردند، ختم قرآن نمودند، دعا نمودند، روزه گرفتند، صدقه کردند، عملهای خیر خوب انجام دادند و هر کسی قهری بودند آشتی کردند. یعنی از صله رحمی که وجود دارد از اون مواظبت و دقت نمودند. واقعا خوشا به حال اون افراد و خداوند ما و شما را از جمله افراد گرداند که ما و شما پایبند تمام مقرراتی که شریعت اسلام برای ما معین کرده است و آنانی که پایبند این دین و این عقیده هستند خداوند ثابت قدم و استوار نگاه دارد. خب برنامه ما امروز زیاد طولانی نیست، واقعا هم خیلی جایی که قرار داریم زیاد گرم است و خب این دولت ها میدونید که آمادگی زیاد به یعنی که گرمی ندارند. وقتی که همین هوا از 28 و 27 بالا شد واقعا خیلی دیگر یعنی مشکل است که قرار داشتن. برای ضد خنکی زیاد چیزها وجود دارد اما ضد گرمی کمتر است. امیدواریم که انشاءالله توانیم طول این برنامه که با شما هستیم طاقت کنیم و انشاءالله برنامه را پیش بریم. عنوان برنامه را بیننده عزیز و گرامی امروز چنانه که زیاد میشنویم از بعضی از برادران و از بعضی از افرادی که در مورد مخالفت صحبت می شود، یعنی عنوان برنامه را امروز گذاشتیم زیر عنوان چرا میان مخالفان سیاسی هم تنقید را یعنی دشمنی می حسابند. مثلا وقتی یه آدم تنقید میکند محمد اقبال صدرالدین فلان برنامه خوب نیست، باید برنامه را خوب کنی، در باید من او را فکرش کنیم که این آدم یا بزه یا پروژه یا یگان چیز، یا اینکه همین فکری که من میخوام که همون آدم در حال بزش بگم یا که تنقیدش کنم یا این خیل آیا همین فکر درست است یا نه، در حالی که ما و شما مخالف رژیم دیکتاتوری رحمانوف هستیم. ولی چرا یعنی که مخالفان سیاسی تنقیده دشمنی میحسابند؟ هر کسی تنقیدش کرد تو حق نداره که من تنقید کنی، تو هیچ کس نیستی ولی که تو تنقید نمیپذیری. رحمانوف که میلیاردها دلار داره و هزارها تا گرم قصر یعنی سمالیاتی 100 میلیونه و گرمای نمیدونم با مجهز با تمام شرایط کیف راحت استراحت، حتما او اگر تو در جای او باشی اگر رحمانوف میگذرونی. انا با همون خاطر که تو از رحمانوف نگذرانی من از رحمانوف نگذرم، تنقیدهای سوزنده که میشوند در حال اونا را پروژه نباید بزدونستن. خوب بیننده عزیز و گرامی، امروز میخواهیم که درباره مسئله صحبت کنیم که از همه برای جامعه ما بسیار مهم است و هم برای هر کسی که خودش در راه مبارزه اصلاح و تغییر جامعه میبیند و میخواهد که جامعه را اصلاح کند. موضوعی که سالهای زیاد یعنی که با آن ما روبرو هستیم، ولی متاسفانه تا حال بسیاری وقت با آن به احساسات نگاه میکنیم نه به اندیشه. صحبت درباره تنقید است، بله، چون شبکه اصلاح عادتاً بیشتر شبکه تنقیدی و کریتیک است و در قضیه که امروز میخوایم ما انجام بدیم و این شکل برنامه میتوانیم بگیم اولین شکل برنامه است که یعنی رحمانوف کنار گذاشتیم و برای خودمون صحبت میکنیم، برای خودمان، برای هر یک مخالف. تو هم که مخالف رژیم رحمانوف باشی تو باید از این مسئله یعنی آگاه تر باشی و بفهمی. یعنی که صحبت درباره تنقید یا اینکه کریتیک است، درباره اون که چرا در جامعه ما در مجتمعی که ما و شما زندگانی میکنیم حتی در محیط مخالفان سیاسی تنقید بسیار وقت به جای اون که همچون یک یعنی که وسیله اصلاح و یعنی تغییر قبول شود همچون دشمنی تلقی می شود و دشمنی قبول کرده می شود. این واقعا هم یک مشکلی است که تنها یک بحث عادی سیاسی قطعی نمیتونیم این مسئله را حل کنیم، چون که این خرانش کشیدگی است. این یک مسئله فرهنگی، اخلاقی و حتی سرنوشت سازی برای ما. ولی ما در یک برنامه یا دو برنامه این
دیدگاه تغییر کرده نمیتونیم. چرا؟ چون که این مسئله واقعا هم یک مسئله فرهنگی و اخلاقی و یعنی که سرنوشت ساز برای ما و شما است که اگر ما به شرط تنقید پذیر و انتقاد پذیر باشیم، امکان پیشرفت ها در بسیاری از جاده ها از ما صورت میگیره. چون جامعه‌ای که تنقید قبول نمیکنه دیر یا زود به نزول و رکود و سرپستی می رود. حرکتی که از اراد و سوال و یعنی که کریتیکا می ترسد تدریجاً ایدرون ضعیف می شود و گروهی که میان خود حق گفتن حقیقت ای دست میتین، بعد از مردم هم حق شنیدن حقیقت یعنی که میگیرد. هر حرکتی که از داخل خودش یعنی که انتقاد نمیپذیرد، پس باید بفهمد که نمیخواه حتی از مردم هم دیگه انتقاد بشنوه. وقتی که هر حرکت سیاسی، هر گروه سیاسی، هر حزب سیاسی یعنی انتقاد و کریتیک را از داخل خودش نمیتونه پذیرد، پس اون انتقادهای داخلی تبدیل میابند به انتقادهای سراسری و به تشددها و به انحطاط و حتی به پراکندگی و به مشکلات زیاده. یعنی که اون حرکت، اون حزب، اون یعنی که توده، اون گروه، اون مردم، اون جمعیت، اون سازمان، اونا به مشکلات یعنی که مواجه میسازند. ما و شما تاجیکان در جامعه کلان شدیم که میدانیم که بسیار وقت تنقید به معنای ضدیت برای ما یعنی فهموندگی. یعنی آدم وقتی که تنقید شد فکر میکنه که این ضد همیه، تمام دیگه را فهم. اگر کسی اراد گرفت کسی را، گفتن که نیتی بد داره می آدم که یعنی تنقید داره. اگر کسی سوال کرد گفتن ضدیت داره. یک آدم سوالت میکنه میگه این ضدیت داره. اگر یک کسی بگه که این راه میتواند همین راهی که شما اختیار که خطا ای، گفتن که با کسی خدمت میکنه این پروژه ای. اگر کسی مصلحت داد میگن که میخواد جای کسی را بگیرد و وظیفه گیر ای آدم یعنی مصلحت داده است و مقصدش که مورا توپای فکر داره وظیفه گیر ای. این همین ای فرهنگی که سالها با جامعه ما بار کرده شده، متاسفانه بعضا حتی میان کسانی هم وارد شده است که خودشون ضد همین طرز فکر مبارزه میبرند. و یا میگه دروغ است. من محمد اقبال اگر قبول مخالفت و انتقاد نداشته باشم، پس مبارزه بردن با ضد رحمان چه فایده داره؟ تو یکی در یک حرکت سیاسی هستی ضد دیکتاتور مبارزه میبری، یعنی پس وقتی که تو انتقاد خودت قبول نکردی، پس تو چگونه میتونی یعنی که با ضد همین دیکتاتور، با ضد همین یک کتازی، با ضد شخصی گپ شنو نیست، با ضد یک کسی که نمیتوند گوش کرده، یعنی چخیر تخت ضد همون میدونی. با همون خاطر این قضیه باید هر یک نفر ما و شما بسیار هم اندیشه عمیق چقدر خودمون داشته باشیم. خوب، واقعا در این قضایا ما به شکل‌های گوناگون بسیاری از مسائل رو گفتیم، ولی بیایم امروز از یک حقیقتی عادی یعنی برای مردم بازگو کنیم و مردم بفهمونیم که ای برادر مخالف تاجیک، ای شخصی که مخالف رژیم دیکتاتوری یعنی رحمانوف هستی، تنقید دشمنی نیست، تنقید تحقیر نیست، تنقید خیانت نیست، تنقید پروژه یتیم و اس مخوف و لعنت کرده الله بودن نیست. تنقید وسیله اصلاح ہے. تنقید راهی پیشگیری از خطا ہے. تنقید چراغی است که پیش از افتادن بچه راه نشان میده که مرد اکتر یک خیل یعنی اوپریامگی داری، زعمی داری، رفته است در پیش چاه میغلطی. انا همین تنقید مانند یک چراغی است که میگن تو میفهمی و از همون یعنی که تغییر یا اصلاح میشه. کمپیوتر ما یک گپ داشتن چی دختر گفتم کلن بشنو، خب بود گش هم خیل یعنی منظور کلن آشکار گفتن نمیتونه خشتومن، اگر چند خشتومن حوزی مردگاری میگن، ولی مهم که خشتومنای پیش به خاطر اینکه مبادا کلنش درنجه دخترش نصیحت میکرد تا اینکه کلنش بشنوه دیگه هم کاری غلط نکنه. ولی ما آشکارا تنقیدایی که از داخل حتی میشوند گوش کردن نمیشوند و اونها بعد از یعنی که ماها گفتن و یعنی که تکرار کردن بر رسانه‌ای میپیچن ولی باز هم به یک شکل میستن، انا این دیگر میتونن که همه آدم‌ها خودشون مخالف رژیم رحمانوف ندونن. ای که ما ایتری میکنیم او تری میکنیم، هیچ کار نکرده و هیچ کار نمیکنی. همین کسی که تنقید شنو این نیست، تنقید و انتقاد نمیتونه شنویده و یگون کار نمیتونه کرده.
باید تنقیدش نو باشه. تنقید باید که پذیرفتن لازم. تنقید مثل آینه، اینا باید هر یک کدوم بدونیم. آینه وقتی چیزی را نشون میدهد پس دشمن نیست. اگر آینه نشون داد که گوش من کجله پس همون آینه دشمنه. آینه نشون داد که نمیدونم هر عیب نقصانی که انسان داره همون را نشون داد پس آینه را بتونیم دشمن بگیم. او حقیقت نشون داده است، واقعیت در چیزی هست. مقصد آینه شرمنده کردن تو نیست که گوشوی تا کجله نشون میتیا، برین تا دراز نشون میتیا، چشمات تا خجله نشون میتیا نیست. تا اگر همون تا باشه هم تا نشون میتیا، آینه دیگه خیلی نشون نمیتیا. مقصد همون است که انسان چیزی را ببیند و خدا درست کنه. گریبانت کجله باشه تا آینه میبینی راستش میکنی، قیاقت یا طرف کجله و بزیبه میبینی راستش میکنی، تگمت ساز دختگی نیست میگیری سازش میدوزی. درست. پس یعنی که این یک چیزی معین است که باید انسان وقتی میبیند اما غلطشه اصلاحش کنه. در جامعه های پیشرفته انا همین فرهنگ وجود دارد. در انا همین جامعه های پیشرفته تنقید یک قسمی یعنی طبیعی سیاست است. تنقید یک قسمی طبیعی سیاست است از کسانی یعنی که اینا خوب میفهمند در همین مجتمع ها کلاش دیگن هرگز از اون نمیهراسند، نمیترسند. برعکس اگر جامعه خاموش باشه خاطر میشوند که چوخی ما قدر گناه داریم، یگون کس ما را یگون گپ نمیگه. اگر رسانه ها چیزی نپرسند سوال پیدا می شود. اگر مخالفان خاموش باشند جامعه احساس میکند که مشکل پیش آمده است، مشکل دامنگیر همین مردم است. چون که تنقید در آن کشورهای پیشرفته در عموم دنیا یا که مترقی همین دنیا نشان میدهد که دشمنی نیست بلکه نشانه زنده بودن جامعه هست. خب ما واقعا تجربه فرانسه را میبینیم که یکی از کشورهای معروفی واقعا هم از حساب یعنی آزادی و دموکراسی یک از کشورهای واقعا هم آزاد که در سال 2023 وقتی حکومت امانوئل ماکرون قانون بازنشستگی را تغییر داد و سن نفقه را بالا برد، بحثی واقعا هم سخت سیاسی آغاز شد که نه تنها مخالفان بلکه جامعه شهروندی و اتحادیه های کسبی و رسانه ها با طور آشکار اعتراض کردند که در کوچه ها می دیدیم که در کوچه های شهرهای ما در پاریس و دیگر شهرها هزاران نفر با کوچه ها ریختند. در پارلمان بحث های شدید شد و حزب‌های چپگرا و راستگرا آشکارا با ضد حکومت امانوئل ماکرون سخن گفتند. هر روز رسانه ها سوال میکردند، حکومت مجبور بود که پای در پای توضیح بده. انا اکنون بیننده گرامی همین ها را واقعا ما شاهدیم. همین چیزا را با چشمای سرمون دیدیم اگر شما در رسانه ها دیده باشید. سوال مهم همین است که آیا کسی مخالفا را خائن گفت؟ آیا گفتند که آنها دشمن دولتند؟ وقتی که اونها مخالفت کردند با دولتشون خائن شو گفتند. تمغه خائنی برای همین مخالفای فرانسه برای مردم زدند، خائن بودند. و گفتند که اینو دشمنی یعنی که همین دولتند، اینا اگنتند. و یا گفتند که نباید اینقدر تنقید کنند. نه، هرگز نگفتند. همه میدونند که این حقیقت جامعه است، این کاری طبیعی سیاسی است. اگر تصمیم با مردم تاثیر میرساند مردم حق دارند که بپرسند. اگر حکومت چیزی نادرست میکند مخالفان حق دارند ایراد بگیرند، انتقاد کنند. و اگر جامعه ناراضی است حتما باید حکومت هم را بشنود. در فرانسه وقتی فعالیتی همین یک چی بود سرباز یعنی که فرانسیس روگه بود یعنی که وقتی که زیر سوال رفته بود رسانه ها مسئله خراجات دولتی را و استفاده مبلغ ها را یعنی که بالا برداشتن، گفتن که برای چی همین کارا را انجام داد. جامعه در را طلب کرد که جواب بده به این سوال و همین سوال باید جواب بده. مخالفان مسئله گذاشتن که مطبوعات همین را پیگیری کند تا اینکه برای چی همین مسئله یعنی که استفاده مبلغ ها نیسیل نپراولینی استفاده شده از طرف همین یعنی که آدم قضیه را وزمین برداشتن و مطبوعات هم را پیگیری کرده. فشار زیاد شده استفاده. نه دولت فرو ریخت، نه کسی همین را توطئه گفت، نه کسی گفت که چرا اینقدر سخت تنقید کردند این مرد که استفاده. با سربازی من با ایشم یک کار کرد رفت چند تاشید ایواز شده است. حتی 40 روزم سربازی بودن ایواز رفتن. برای چی؟ برای اینکه نتونستن همون طلبات همون چیزی که یعنی که باید جواب بگن از این مردم نتونستن یعنی همون را چکو کنن بازگو کنن. درست همین وقت یگان گپ خبر نشید. همه گفتن وقتی مسئولیت است
جوابگاری هم هست انسانی یعنی که با مسئولیت دار، یعنی که حتما باید که جواب بده. خوب البته بعضی از کارهایی که در مورد و قضیه یعنی که مارین لوپن شد که اون حزب یعنی که خودش اتهام با پول گرفتن از پوتین کردند و بعضی از کارها و بعضی خوب اینو فکت های بودن که واقعا در روش تکذب کردند و براش معین کردند و خوب بالاخره خودش رفت و چیکار شد یعنی که باز قضیه را گرفتن حزبش فعالیت میکنه، حزبش طرفدار دارد، حزبش هم اولی خودش از فعالیت رفت ولی هم حزبیاش کارا دوام میتین، هیچ مشکلی وجود ندارد. حتی دیدید که پرزیدنت سابق فرانسه یعنی که سارکوزی محکوم با 5 سال زندان شد، اگرچند که زندان شد تغییر دادن باز خوب وضعیت، ولی مهم پرزیدنت کشور محکوم با زندان شد. یگان مشکل نیست، یگان دنیا چپانش دست فهمیدن که پلیزیات قذافی گرفته است فلان کارا را انجام داده زندانش کردن. یگان مشکلی نشده است، نه دنیا در آسمان در زمین چسبیده است، یگان مشکل یعنی که صورت نگرفته است. چرا؟ چون واقعیت ای که یعنی باید ایرا مردم بفهمن و مردم بدونن که همین قضیه واقعا یعنی که به همین شکل است، نه اینکه یعنی که در آب بستیم بگن که این مسئله خیلی غلطه، این مسئله نباید که به این شکل میشه. پس اینا یک جامعه های متمدن پیشرفته که در قضیه های داخل کشورشون اما حالت هم میبینن. در همین یعنی که دولت های زیادی دیگر را میتونیم بگیم، مثلا بعد از رفتن مثلا در سر قدرت بدن اوربان رفت، مثلا از حزبش یک نفر به نام یعنی مادوروی اومد با قدرت، مثلا چیکار کرد؟ یعنی از حزب خودش بود، رئیس سازمان جوانانش بود، اومد با قدرت رسید، اوربان رفت یعنی که دوباره اروپا نفس سوزه کشید. یگان مشکل نیست، 16 سال در قدرت بود رفت، یگان بوداپشت هم از 100% یگان مشکلی نشده است، نه آسمان با زمین چسبیده است، نه یگان گپ، هم از 100% رفته است. مثلا قضیه اخیر اسپانیا را ببینیم که امروز مردم میتینگ دارند، در کوچه ها ریخته هستند، سروازیر شد یعنی که گفته هستند که با یعنی فساد اتهامش دارن، باید استعفا کنه، باید بروه. مردم حتی در نزد قصر همون سروازیر جمع شدن. یعنی اینا همش دولت بر آزادی مردم میکند. یا اینکه در ایتالیا وقتی که در چند قضیه گوناگونی که من یک قضیهش نمیتونم بگم، یعنی که زیاده از قضیه 8-9 قضیه بود که در یعنی که ایتالیا بود، مردم چگونه به خیابان ها ریختن، چگونه مشکلات شد، بالاخره حکومت یعنی که قرار قبول کرد به قضیه عمومی. دیدید که دیروز در فرانسه وزارت خارجه فرانسه همون وزیر امنیتی اسرائیل که تأخیر به همون کشتی سمود نموده بود، افرادی که برای کمک کردن به مردم غزه رفته بودند، یک نمود تأخیر نمود، فرانسه قرار برآورد که دیگه حقوقی در آمدن در دولت فرانسه نداره. برای چی؟ به خاطر اینکه در دولت مسلمانه و این کونی به سبب ناراضگی هرج و مرج همون مسلمان ها می شود و این سبب می گردد که دولت ما ناآرام می شود. همون خاطر نه یا دیگه، یعنی اینها تصمیم های سیاسی هستند که از طرف دولت ها گرفته می شود و این کارها به یک شکل خوب قبول کرده می شوند. تنقید هایی که می شود و افرادی که عمل انجام میدهد دولت قرار خودش در اون قضیه صادر میکنه. در انگلستان مثلا ما شاهدی یعنی که سروازیر جانسون بود، بعد از او شدن، بعد از همین خیلی نگاه کنید یعنی که باریس جانسون مثلا، بعد از باریس جانسون مثلا کی اومد، بعد از اون با اومد مثلا استرمر. یعنی اینو همش وضعیت و حالتهای پیچیده‌ای همین دولت ها را نشون میدهد که آزادی و دموکراسی در اینها ارزش دارد و اون ارزش حتما قدر یعنی که کرده می شود، بدون قدر نیست. مثلا در مسئله همین باریس جانسون بود که در قضیه بحث مشهوری یعنی پارتیگل گرفتار شدگی بود که نه تنها مخالفان بلکه داخل حزب خودش هم یعنی که او را زیر فشار گرفتن، رسانه ها پای در پای تحقیق کردن. اعضای کنسرواتیو پارتی کنسرواتیوی آشکارا گفت که مسئله جدیه و وزیراش باید چیکار کردن؟ استعفا دادن. فشار زیاد شد و در آخر خود سروازیرم از وظیفه رفت، اما دولت از بین نرفت. یعنی که مثلا میبینیم که این یک چیزای عادی هستند که از تنقیدها گرفته می شود. برعکس جامعه باور کرد که حتی سروازیر هم بالاتر از جوابگری نیست، یعنی نمیتواند که جوابگر نباشد، حتما جواب میگه. در آلمان نیست همین فرهنگ است، وزیر میتواند برای یک مسئله سیاسی و اخلاقی ای وظیفه را چون که جامعه طلب میکند رسانه ها بنویسند، مخالفان سوال کنند و این کسی دشمنی نمیبرد.
این یک مسئولیت سیاسی میگن. همه این مثال‌ها یک چیز نشان میدهند که تنقید برای شکستن نیست، برای استهزا نیست، تنقید برای ساختن است. برای همین است که خطاگی پنهان نموند، برای همین است که کسی خودش از دیگر بالا حس نکنه، برای آن همین است که جامعه پیش برود و آن همین است که ما و شما میخواهیم همین کار بشود و با احترام باید کار باشد و روی راست به همه دوستان و همفکران در محیط سیاسی خودمون باید آزادانه مراجعت کنیم. ما سالهای زیاد از رژیم امام علی رحمانوف انتقاد میکنیم، میگیم چرا مخالفان را نمیشنود، میگیم چرا هر کسی ایراد گرفت دشمنش حساب میکند، یعنی که دشمنش میدانه و زندانش میکنه، تهمتش میکنه. میگیم که چرا تنقید قبول نمیکنه، میگیم که چرا کسی را برای گفتن حقیقت فشار میتید و مصیبت های زیاد گرفتارش میکنه. میگیم چرا جامعه تاجیک با ترس اداره میکنه، وحشت دارد، میترسد، مردم ترسانده است با ظلمش. و همین حرفا حقیقت تلخ بیننده عزیز گرامی. اما بعد یک سوالی واقعا هم جدی‌تر برای ما پیش می آید که اگر ما خودمان هم همین کار کنیم، پس چی بنالیم دیگر؟ وقتی ما خودمون رنگ رحمانوف شویم، هر کسی انتقاد ممکنه ما را دشمن بدونیم، پروژکتش بدونیم، بزش بدونیم، آدمی اس اس مخوش بدونیم، آدمی بقچش بدونیم، آدمی تخمینش بدونیم، آدمی آزادش بدونیم، پس ما رحمانوف چی فرق داریم؟ اگر در میان خودمون یک نفر به نیت خیر بگه که این تصمیم بازبینی بکنیم، این تصمیم همین سخن میتوند با ما ضرر برساند، همین گپ باید نگیم، انا همین عمل عاقبت خوب ندارد، انا همین راه بهتر است، باید اصلاح شیم، با جای شنیدن زود به او برچسب میزنیم تو خائنی، تو آدم رژیمی، تو بزی رژیمی، تو پروژکتی. پس فرق ما و رحمانوف در کجا است دیگر؟ پس ما از چی شکایت میکنیم دیگر؟ رحمانوف شکایت نکنه. پس وقتی که یعنی انتقاد نمیتونیم پذیره، پس از رحمانوف به هیچ وجه حقوق شکایت کردن نداریم. درست. اگر خودی ما وقتی تنقید نمیتونیم یعنی که قبول کرده، پس سوال همین است که شاید برای بسیاری ها واقعا سخت باشد، اما باید داده بشه و همین سوال. من همینه از دور نمیگم، این یک چیزی معینه. من هم بیننده عزیز گرامی میبینید که یکی از همین محیط و مجتمع و جامعه شما و از ملت شما، منم مثل شما همین درد احساس کرده ایستادم. منم در همین راه مبارزه هستم و قدم یعنی که استوارانه قدم الحمدلله گذاشته هستم. و من از برای همین میگم که چون اگر امروز میانی خودمون حق گفتن حقیقت از دست بدیم، فردا با مردم چی پیشنهاد میکنیم؟ اگر امروز برای یک ایراد برادر را از خود دور کنیم، فردا چگونه جامعه یعنی که یک جامعه تحمل پذیر، یک جامعه که یعنی اون میتوند که یک آینده خوب را برای ما ان شاء الله که بسازد. اگر امروز هر مشورت دشمنی بینیم، فردا چگونه با مردم میگوییم که ما برای مردم آزادی میاریم؟ آزادی از داخل فرهنگ ما آغاز می شود، عدالت از مناسبت ما با همدیگر آغاز می شود، اخلاق از قبول کردن اشتباه خودمون آغاز می شود. جامعه نو با چهره نو تنها ساخته نمی شود. نمیتوند که یک انسان بگه من جامعه نو می سازم با چهره نو، یکی تنها خودم می سازمش، منم یعنی که بزرگ، منم علامه، منم فلانی، نمی شود. این کار امکان نداره. یعنی با فرهنگ نو وقتی که ما میخوایم جامعه را می سازیم، با اخلاق نو وقتی که جامعه را می سازیم، با تحمل باید بسازیمش. باید ما گوشنو باشیم و گوش کنیم، با شنیدن فکر دیگر جامعه را ساخته می شود. نه اینکه تنها فکری من خودم گره نیزورم، چیزی که بگم تو باید بشود. مخالف واقعی تنها انمون کس، یعنی که یک آدم تنها نیست که مخالف واقعی باشه و تنها فکری کل عقل کل همون باشد که بازی حکومت سخن بگه و باید سخنی همون ها میتوند که آدم بهترین سخنور، بهترین استراتژی، بهترین کارکن یعنی که گپ میزند و در عمل هم انجام میتید. ولی نه اینکه گپ زند، چون که الله میگه لما تقولون ما لا تفعلون، برای چی اون چیزی که میگید نمیکنید. گفتنی زیاد هم در بنا کردن یعنی معلوم است که هیچ منفعتی ندارد. مخالف واقعی کس که با مردم نشان میدهد این مردم راه دیگر وجود دارد، راه زندگی زیر حمایت یا زیر یعنی که حاکمیت رحمانوف نیست، غیر حاکمیت رحمانوف یا زندگی بهتری وجود دارد. راه احترام، راه بحث، راه گوش کردن، راه دلیل آوردن، راه قبول کردن اشتباه، راه اصلاح. ما باید از امروز با مردم نشان بدیم که اگر فردا مسئولیت
به دست ما آمد، ما همون راه ها تکرار نمیکنیم که خیلی که رحمانوف کرد و چگونه که هر یه آدمی که مخالفت کرد او را بزدونیستم. ما همان طرز فکر دیکتاتور را به نام دیگر ادامه نمیدیم. باید ما فرق کنیم. در اینجا قضیه یعنی که کی بود، قضیه ساکاشویلی را میتونیم ببینیم که قنداش بزند. در مهلت پرزیدنتیش توانست کاری کرد که دولت گرجستان را به یک شکل مبدل کرد که همون شکل تبدیل کردگی همین ساکاشویلی. تا حاضر دولت آمد طرفدار روسیه هست، ولی حالا هم مردم یعنی آزادن، چون که اولین کارهای انجام داد ساکاشویلی میتینگ آزاد گذاشت. مردم آزادانه باید نظر و اندیشش بگن و انا همین کاری که در مدت تقریبا 2 یعنی رئیس جمهوری ساکاشویلی سبب یعنی واقعا در داخل جامعه پذیرفته شدن انا همین فکری آزادی شد که حتی اروپا هم میخواست در اتحادیه اروپا شاملش نشون که آموخته بودن یعنی که گروزیه را. ولی حالا هم که روس ها آمدن در حکومت زیری یعنی دست نشان داده روسیه، ولی باز هم چی شد؟ یعنی نمیتوند که در مقابل مردم بیسته. این اگنت این قدر قانون را قبول کرد ولی مردم قبول ندارند. چرا؟ چون جامعه پخته رسیدگی بود دیگه. انا همین شکلی تفکیر دیکتاتوری را باید مخالفا از فکر سرشون بردارن. ما هر کسی را برای سوال کردن دشمن نسازیم. ما کسی را برای مشورت دادن متهم نباید بکنیم. با حق گفتن حقیقت زنده نگه باید بداریم. انا همین کار میدونیم البته آسان نیست، ولی سالها فرهنگ ترس شبهه یعنی که در ذهن و افکار این ملت ساخته شده است. اما راه دیگری نداریم. به این جامعه سالم ساخته نمی شود. به این اعتماد و باوری بر نمی گرده. به این مردم باور نمی کنند. پس بیاییم از همین امروز آغاز کنیم. گپ بشنویم و فکر همدیگر احترام بگذاریم. اگر کسی حق گفت قبول کنیم، اگر راضی نبودیم با دلیل جواب بدیم که ما راضی نیستیم. دلیلی که من قطعی تو یک جا نمیشم، برای چی؟ برای که فلانی این دلیل نمیتونه شده. ولی میگم بگم من قطعی تو ده همین بخش کار کردن نمیتونم، برای که تو نشان دادی خطا تو حاضر کار نکردی، من دیگه نمیتونم خطا کار کردم. من دیدم سنجیدم با دلیل بگوش بتونی قناعت بخش کردم مرحمت. ولی در غیر این صورت دلیل نداشته باشی تو حق نداری که گپ زنی. یعنی که اگر کسی که مثلا به دلیل گپ میزنه پس اون مخالف سیاسی نمیتونه باشه. اما برای یک ایراد کسی را خائن و پروژه یعنی که نمیدونم بز نگیم، برای یک سوال کسی را دشمن نگیم، برای یک مشورت کسی را متهم نکنیم. چون تنقید دشمنی نیست. آقای مردم، آقای مخالفان سیاسی، تنقید چراغه. تنقید یعنی میوه کمونیسمش میگفت لنین اگر در یاد باشه کسی. پس چراغی که پیش از تاریکی راه انسان نشان میدهد و دیگر میفهمی که راه درستی من همین است. چراغی که پیش از یعنی که هشداری که برای تو یک چیز میتید، یعنی که هشدارت میدهد و آگاهت میکند. چراغی که حقیقتی حال و وضعیت میتونی فهمیدد. پس تنقید چراغی است که حقیقت از درون سالم نگاه میدارد. حرکتی که از تنقید میترسد دیر یا زود از درون ضعیف میشود و حرکتی که به تنقید گوش میکند حتی اگر امروز دشوار باشد فردا استوارتر میشود، فردا قویتر میشود، فردا با قوتر میشود. پس اگر اصلاح میخواهیم اول باید اصلاح شنو باشیم. اگر آزادی میخواهیم اول باید آزادی سخن بین خودمون قبول کنیم. اگر عدالت میخواهیم اول باید به همدیگر عدالت کنیم. اگر فردای دیگر میخواهیم، تاجیکستان دیگر میخواهیم، دیگرگونی کامل میخواهیم، باید از امروز فرهنگی دیگر خودمون داشته باشیم. منظور از فرهنگی از تاجیکیتمون بیرون نه، فرهنگی در همین تنقید شنیدن و ساختن و ساخته شدن که من بسازن، گپ بزنن گوش کنم، گپ بزنم مشورت بتیم گوش کنن، یا که مشورتم بتین گوش کنم. یعنی همه این کارا یعنی که با دو طرفه انجام می شود و همین فرهنگ با یک جمله بیننده عزیز گرامی آغاز می شود که تنقید دشمنی نیست، تنقید راه اصلاحی و کسی که از حقیقت نمی ترسد از تنقید هم نمی ترسد. واقعا هر یک کدام ما و شما باید در این قضیه یعنی دقت جدی بتیم تا اینکه بتونیم کارهای در این زمینه ما و شما انجام بدیم. نه اینکه هر کسی که من تنقید کرد او دشمنی من است، هر کسی که من یعنی که یگان گپی بد گفت، منظور از بده که یعنی گفت که همین کارو انجام داده نمیتونی برای من این بد میرسد، ولی واقعیت گفت است نمیتونی همین کارو کرده، نکنش برای پشت کار برو، نه من قبول نمیتونم کرده، شما من هر گپ دشمنی منه، در حالی که دشمنم نیست، دوست من.
اگر یعنی ممکن است که دوست هم نداره ولی وقتی میبینه حالی هم مردم قفم میگه هم کار کیسه نتونستی سش نکنش پس باید من بگردم بگم که او دشمنه نه وقتی که من دشمنش دونستم پس من کار کردن نمیتونستم دستم. این از بیننده عزیز گرامی که ما و شما را از پیشروی های زیاد در آینده کشور عزیزمان در آینده مخالفت یعنی که حیات ما را میتونه تغییر بده. در غیر این حالت حیات ما تغییر خوردنش خیلی مشکل است و ما نمیتونیم دیگر فهمیده که یعنی واقعیت حال ما و شما به کدام شکل ادامه میکنه. خوب بله این مسئله که صحبت نمودیم واقعا هم وضعیت و حالت واقعی حالی امروز ما و شما بود که در چند دقیقه یا نیم ساعت تونستیم مسئله یعنی تنقیده برای مردم بازگو کنیم تو اینکه مردم بفهمند که تنقید چیه و هر تنقیدگر پروژه خاین آدم اس مخوف لعنت کرده الله نیست. اگر به آدم گوش که بفهم اول وقتی که گپ میزنن قطعی دقت کن بعد از اون یعنی که کارت انجام بده. اگه ما به این شکل هم نمیگیم این چاپلوسایی که میبرن در اینجا یارا من نمیگم که شما گپای یارا قبول کنید نه یا معلوم است که هدفناک میدارن به خاطر مغشوش کردن ولی زیادی از افرادی هستند که جانبدار رژیم رحمانوف اند. آدم با عقل البته جانبدار رژیم رحمانوف نمیتونه باشد ولی هستند بعضی ها. برای این باید ما چیکار کنیم؟ باید ما یعنی بفهمیم که قضیه و وضعیت حال ما میتواند به خوبی انجام بشود اگر ما بتونیم فهمیده بتونیم فهموندن و وقتی که از ما انتقاد میشود انتقاد سازنده را قبول کنیم و او انتقاد هم که قبول کردیم نه اینکه ولی باید ما میبینیمش بعد 6 سال میبینیمش نه انتقادت کردن که همین کارم میته در اون کارو ببین قضیه کارش حل کردن بگی تو که اون انتقاد دیگه نروام تا ای گوش بودروی او گوش برا بعضی یعنی که افراد بشه شیطانن او گپ نه راست میگه بسیار عجایب راست میگه همین گپ توریه او عجایبات او درست همین گپ تا میگیریم اوس میبرم میگه سینی آدماش که این بسیار پادنالات بزبط ایرا کار کان در کار بفهمش که خود آدم نیسته. انا این از بدبختی ما و شما در پیش مردم به یک شکل در قفای مردم به دیگه شکل. باید مسلمان دوخلیش نی یا اینکه منافق نباشه. باید مسلمان یک چهره و یک رو داشته باشه. البته ما در جنگ مقابله کردن رویارویی با رحمانوف یعنی که با هر شکلی که امکان دارد این حرب یعنی که خدعه فریب است در این یگان مشکلی نیست ولی میان خودمان میان مردم و جامعه باید به شکل باشیم که ما بتونیم چیکار کنیم یعنی پیش بریم نه اینکه در یک مکانی که هستیم باید بیستیم دیگر تمام وظیفه و کار ما تنها همون افرادی که مخالف ما هستند ما را تنقید میکنن همونا را باید ما بکنیم نه چنین نیست. این انشاءالله که باید هر یک قدمون بفهمیم. خب بیننده عزیز گرامی چنانه گفتم واقعا این اتاقی که ما هستیم بسیار گرم است که از اندازه زیادی بعد امکانی صحبت کردن نمیتونم و برنامه‌مون میتوند که برنامه کوتاه باشد و خوب دیگر فعلا صحبت من در این قضیه همین است. خب برادران گرامی چنانه که مسئله برق‌دزدی عمر علیمت فتحمشو کردید حالا از کراسنودر برای بزرگ یعنی که نشر می شود. خب در موردهای گوناگون دیگر معلومات های زیاد الحمدلله رسیده است که روش کار داریم برنامه می شود. حتی برنامه 362 تقریبا آماده است یعنی متن آماده است انشالله که از روش کمی شوند تا برنامه 350 تا 360 حتی انشالله که آماده است 359 360 شروع کردن به یعنی کار کردن روشون و برنامه‌های زیاد دیگر هم الحمدلله که آماده شده ایستادن وقتی که کارمندا یعنی که حقوق خودشون میگیرن انشالله که کار خودشون انجام میدن. البته بار دیگر میگم که حالا هم اون چیزی که برای مبلغ یعنی که کارمندا هست و کاملا همون 152,000 کاملا باقی موندگی است. از اون برادرانی که کمک‌های خودشون رساندن در گروهی 50,000 روبل یا 500 یورو همون 25 نفر باقی است و این چنین برادرانی که 150 نفر باید باشند و 25,000 همون 18 نفر تا به حال یعنی که باقی است از 18 نفر بیشتر نشدن یعنی اوش 25 50,000 و 25,000 18 نفر یعنی که فعلا شدن.
خوب بله امیدوارم که انشاءالله در این قضیه سهم خودشون برادرانی که توسط پیپل امکانی رساندن کمک های خودشون، یک تا پیپل حاضی من یک تا 450 یورو دارم و یک تا 100 یورو دیگه، یعنی 550 یورو ما این تا نهایت ماه یعنی کسری بودجه اگر همین مبلغ در ما پیدا شود انشاءالله که یعنی باز ماه آینده و راحت خاطر بیشتر کار کرده می شود. یعنی 550 یورو 450 از یک نفر است و 100 نفرش باقی مونده معاش یک نفر، یعنی که دیگر این قضیه باز تمام می شود و باقی میماند در این یعنی که چیز حدودی یعنی همون 152,000 است، تقریبا از 100,000 روبل کمترش باقی میمونه اگر 550 یورو شد در پیپل پرداخت کنیم. خوب همین است آن چیزی که ما و شما امروز داریم و آن چیزی که هست و در مورد بزای آلمان کار خودمون انجام داده ایستیم. انشاءالله وظیفه و حالت ما و شما دیگر معین است و ما کارهامون در قضیه هایی که در آلمان روز بزغاله های پیوند انجام داده ایستن کار کرده ایستن. البته خیلی جالب است پیوند برای ما میرسد هر روز، یعنی که الحمدلله برادران که داخل این پیوند هستن خوب کار دارن. میتوانیم بگیم که واقعا توانستیم برادران بهترین در داخل پیوند جا کنیم و معلومات های جالب و واقعا خیلی جالب برای ما میرسانند که من که اونا فکر میکنن که ما از ایشی آگاه نیستیم، ولی نه در اصل چنین نیست. خوب بیننده عزیز گرامی، این بود واقعیت حال و آنچه که امروز باید میگفتیم و گفتیم. و خوب دیگر شروع میکنیم به قبول زنگ های برادران و خواهرانی که میتوانند صحبت نموده. خوب نظرسنجی هم در اینجا گذاشته شده است، برادران نظرسنجی را گذاشتن، میتونن برادرانی که در نظرسنجی اشتراک کنند و یعنی که در قضیه برنامه که ما تقدیم کردیم در این قضیه یعنی که همون نظرسنجی در اشتراک کنن، نظر خودشون را بگذارن. البته الحمدلله بسیاری از برادران در نظرسنجی اشتراک کردند که عدد اشتراک کنندگان حدود 200 نفر هست و این 200 نفر یعنی که 67 نفرش نه تنقید برای اصلاح هست. یعنی واقعا نگاه کنید این خیلی معنی خوب دارد و 33 درصدش میگه بله تنقید نمیپذیرم. یگان کس حق تنقید نداره، مرد اگر بگم که همین کاری تام طریق غلطه و واپس قبولش ندارم. یعنی انا همین برادرها کارشون غلط است، فکرشون غلط است. اگر تنقید سازنده هر کسی کند که اون برای اصلاح ما باشد والله قسم ما دست او برادر میفشوریم و حتما نظر و یعنی که اون دیدگاهی که دارد ما اون قبول میکنیم تا اینکه بتونیم کاری را برای آینده ملت وطنمون انجام دهیم. خوب در نظرسنجی اشتراک کنید، در گذاشتن لایکاتون برادران عزیز و گرامی 155 لایک، بله واقعا لایکاتون خیلی کم است و در گذاشتن لایکاتون هم کوتاهی نکنید. افرادی که امکانی همکاری کردن با اصلاح در هر بخشی که دارن انشاءالله که ما آماده ایم که در اون بخشا با اونها کار کنیم. بار دیگر در قضیه همون ژورنالیست یا همون نفری که در اصلاحات خواهان باید به کار قبول کرده شود، یک نفر یا دو نفر خب برادر پیدا میشن ولی تجربه کاری ندارن و یا اینکه نو تازه از دانشگاه خارج شدن، اگرچه در خارج هم خواندگی هستن ولی مهم که باید یک کمی تجربه کاری داشته باشند تا که ما توانیم در قضیه یعنی که کار کاملا به او باور کنیم و مسئولیتی یعنی که کاری مثلا رسانه حرکت در اختیارش گذاریم. می‌دونیم که انشالله ای تاجیکستان بیشتر حقوق میگیرد، در این یگان شک نکند. ما همین گپایی که میزنیم و فکرایی که داریم هدفمون تنها چی است، به خاطر همین برادرایی که با ما همکاری میکنن اونها یعنی مشکل نباشد برایشان و اونها توانند که یعنی که زندگانی بهتر و خوبتر را انشاءالله که داشته باشند. پس همراهی کنید ما را، هر چیزی که امکان دارد میتونید انجام داده انشاءالله که انجامش میتیم.
خب بعد یک مسئله دیگر را باید براتون بگم. برنامه منبر مهاجر روز چهارشنبه نمی شود چون که عید است، اما خوب در روز عید دیگر برنامه منبر مهاجر را نمیکنیم و پس از اون روزی 31 روزی یک شنبه هست و خوب دیگر ما هم نمیتونیم اشتراک کرده. امکان دارد که روزی چهارشنبه، یعنی که دیگر روزی 3 ایون برنامه مون برگزار کنیم یا اینکه روزی 7 ایون. اگر توانستیم روزی 3 روز چهارشنبه است انشاءالله که انجامش میتیم. اگر نتوانستیم پس میتونیم بگیم که یعنی که 14 روز بازم نمیتونیم در خدمت شما در پخش مستقیم قرار داشته، ولی انشاءالله کارهای عمومی اصلاح در بخش‌های برنامه‌های غیر مستقیم انشاءالله که ادامه پیدا میکنن. اگر وضعیت به همین شکلی که هست حالا باشد امکان دارد که روزی یعنی که 27 روزی 31 که روز چهارشنبه روز یک شنبه است برنامه را برگزار نمیکنیم و روزی 3 و اگر 3 به شرط نتونستیم کرده پس یعنی روزی 7 ایون انشاءالله که برنامه منبر مهاجر شماره 12 او را تقدیم تان میکنیم. دیگه تصمیم گرفتیم که برنامه منبر مهاجر 10 برنامه یا 11 برنامه میکنیم، یک هفته استراحت میکنیم و واقعا هم باید همین کار ما انجام بدیم چون که بعضی هفته‌ای که ما کار خیلی زیاد داریم، کارهای خیلی مهمتر از این برنامه حتی ما با سبب برنامه به تاخیر میگذاریمش که این آینده خوبی را برای ما نمیآورد. به همون خاطر ما برنامه‌مون ان شاء الله که طبق پروژه هایی که میکشیم حتی در مکتب‌های دمیجه میخوندگی یعنی 1.5 ماه میخونن 14 دم میگیرن در مکتب، یعنی که 2 ماه میخونن 14 روز دم میگیرن، یعنی همین عادتا 45 روز میخونن 2 هفته دم میگیرن، 14 روز یعنی 45 روز درس میخونن 1 ماه 15 روز یعنی 1.5 ماه و 15 روز دم میگیرن. ما هم اگر 2 ماه 8 یعنی که 2 اگر 10 روز کار کنیم یعنی مثلا 1 ماه اگر 8 برنامه باشد با 45 روز کار کنیم و 1 هفته یعنی که استراحت داشته باشیم ان شاء الله امیدواریم که باز به خود میاییم و برای کار کردن پر انرژی تر خواهیم شد. پس ان شاء الله همین بود صحبتایی که در این قضیه انجام دادیم. امیدواریم که ان شاء الله برادران و خواهران ما را به خوبی میفهمند و درک میکنند. خب قضایای عمومی دیگر ان شاء الله که در برنامه‌های نامه‌ها از ناحیه‌ها یا نامه مرا علیحده نشر کنید حتما ان شاء الله که نشر میشه. باور کنید در جای ما 40 درجه گرم شدگی دیگه و یگان شکل قطعی نمیشه یعنی که خلاص خود هرچی یک کاندیشنر هم آوردن موندن ولی این دیگر یگان خیلی خنک هم نمیکنن. و هم بخاطر ان شاء الله برادرانی که صحبت میتونن کرده داخل شوند چون برنامه را همین تا 1.5-2 ساعت اگر بریم با فکر بهتر و خوبتر است چون دیگر واقعا در گرمی زیاد ششته نمیشه. بله خوب منتظری هر نفری که میخوان صحبت کنن توسط واتساپ میتونید که یعنی زنگای خودتون بزنید و در برنامه اشتراک کنید اگر خواهشی اشتراک کردن. بله خب در مسئله برادرانی که از رامیت چند وقت بود ما معلومات نداشتیم چون که معلومات ها با شکل های دیگری میرسید که نمیخواستیم نشر شوند، منظور هیچ کس نفهمه هیچ کس نگه به همین شکل بود. ولی دیگر برنامه که امروز انشاءالله که تقدیمتون میگردد همین روزهای نزدیک برنامه رامیت ممکن است که چند برنامه پیهم شود. بعضی بچه ها میگن برای این که متنوع شود مثلا یک تا ای برنامه با یک تا 2 تا برنامه دیگر با برنامه رامیت با 1-2 برنامه با برنامه رامیت. خوب میبینیم مهم که به کدام شکل برای ما امکانی انجام دادن این برنامه ها هست، در کدام کانسپسی ما اون قبول میتونیم کرده، یعنی که زیر نامه ها از ناحیه ها نه زیر نامه های برنامه مرا علیحده نشر کنید ممکن جاش بکنیم یا اینکه تماما در زیر نامه ها نیاید و همچون یک برنامه رامیت گفته یک برنامه مخصوص انجام بدیم و مانند برنامه علیمتوف که همون هم نامه بود ولی ما اون به غیر فرمت نامه تشکیل کردیم تا اینکه برنامه‌ای که تقدیمتون کردیم دیدید که چگونه برنامه جالب بود. خوب دیگر انشاءالله بیننده عزیز گرامی همین است اونچه که براتون انشاءالله که گفتیم. خب
بله، برنامه نوروبوت برنامه نوروبوت هر هفته یک مقاله از نوروبوت داریم الحمدلله نشر شده است و به این شکل نیست که برنامه اگر 360 باشد 358 باشد یا اینکه برنامه نوروبوت میترکد حتما در جای خودش انشالله نشر می شود. برنامه نوروبوت میترکد اگر 52 باشد 51 نامه مرا علیحده نشر نشر می شود بعد از یک آن که هر یک برنامه در جای خودش نشر می شود انشالله. هیچ برنامه نیست که در جای خودش نشر نشود انشالله. فقط ما را سراسیمه نکنید چون ما با همون شکل خودمون پیش میریم. اگر یکون تا غلط شده باشد در یادمان بیاریش، ولی یکون چیز غلط شدگی نیست. برنامه هایی که فعلا رفته است هر کدومش یعنی که ثبت شده ایستادن و برای تقدیم آماده شده ایستن انشالله. خوب، بله بیننده عزیز گرامی، اگر برادران و خواهرانی که میخواهند وارد برنامه شوند پس مرحمت انشالله. ما منتظر ورودی برادران و خواهران هستیم تا اینکه صحبت هایی که اگر خواسته باشند انجام دهند در برنامه. و چند برادرم برای ما نوشتن که اگر برنامه تون ما بسیار آگاه نمیتونیم شده ولی میخواسته دستن در برنامه یعنی که اشتراک کنند. بله خوب، زنگ بزنن برادران. زو گرامی منتظر وریدی هر افرادی که میخواهند وریدی برنامه شوند که صحبت کنند. خوب، درست است. خیلی خوب. خوب، بله برادرانی که خدا فعلا یگان زنگ نیست، یگان زنگ ناومده است، میتونن که برادرانی که امکانی زنگ زدن داشته باشند. خوب، بله برنامه اگر نوروبوت 351 باشه، برنامه 51 باشد پس برنامه 50 نشر شد. پس برنامه 51 باشد نشر می شود، یعنی اگر برنامه دیگر است. و 5000 6000 چون در روسیه وضعیت خیلی بزیب است تماما یوتیوب بسته است، یعنی علالاقل همون کاری که بچه ها میکنه قدرشون بکنه تا اینکه دیگر برنامه هر روز نشر شود. اگر همین کاری بچه ها قدر کرده شود، برای من از یعنی که یگان هدف دیگر جز از قدر کردن کاری بچه ها نمیرود، چون برادرانی که در منتج اصلاح یعنی که در بخش تکنیکی کار میکنن یعنی باید کاری اونها قدر کرده شود. وقتی مردم بترسن تلخکف باشن تماشا نکنن، فقط همون نمانویس که خودش وضعیت میدونه تماشا کنن نماشه، یعنی که کاری کنی نشر کنی برنامه رو تا اینکه مردم بیشتر در لایک تلخکف لایک نمیمونن که همین لایک سببی یعنی عددی بیشتر شدن بیننده می شود و امکانی یعنی که یک آدم آگاه باید بشود. همین لایک ها رو میترسن بمونن، هم قتل خکفن این مردم. و همون خاطر دیگر خوب خداوند که هدایت کنه این مردم دیگه چی بگیم. خب بله، زندانی داخلش ده نمیتونه داخل داشون اجازت کامera و میکروفون تا نداده. لطفاً کامera و میکروفون تا اجازت بدی، ما کامera تا گرون نمیکنیم. بعد خودت بکش کامera تا میکروفون گرون بیسته. تمام. دو نفر داخلش دگیان، یک نفر زندانی و یک نفر دیگر با نقطه. خواهرتون میتونه خوریشین دوباره داخلشین. اگر نمیتونی بین این رقم واتساپ زنگ بزنین صحبت کنین انشاءالله، هیچ مشکلی وجود نداره. رقم واتساپ کار میکند، با تلگرام فقط زنگ نزنید، با واتساپ زنگ بزنید تمام انشاءالله. که ما برادرانی که نوشته ایستن میگن که اگر امکان باشد 2 تا برنامه ای یعنی که رامید شوه هر ماه 2 برنامه ای. خب ببینیم انشاءالله ما آماده میکنیم و اون شب بعد انشاءالله که میبینیم ما اکی تری آماده یک تا 2 تا نمیکنیم، همین که
در رامید بالا رامید شیشتیم، رامید پرا کار میکنیم، تمامش میکنیم. بعد از اون باز یعنی که بخش‌های دیگرش پشت که پاینده میشود. ولی این فکر خوب است که دو برنامه نشر شود و مردم باز معلومات بیشتر یعنی که روان میکنن و اونها را باز علاوه کرده باز هم برنامه ها جالب تر میشوند. چخیلی که از منطقه های دیگر می نویسن انا همون شکل یعنی که برنامه با شکل های گوناگون تقدیم میکردن انشاءالله. واقعا از روسیه حتی در واتساپ زنگ زده هم نشده است، از با وی پی ان میدرویند. معلوم است که فقط تنها همون یک برنامه سه حرف روسی است که با نام مکسی است، چی است، با همون یعنی که صحبت میکنن که ما اون نداریم و ما اونم فایده هم نداره که شدن، چون زیر نظارت سه حرف های روسیه هست میباشد کدومی که در اون برنامه و برنامه های یعنی که واتساپ و تلگرام فعلا هستن. میتونیم که 100% یعنی که برنامه ها اون خداخواه خب بله میدونیم واقعا بعضی از مردم برنامه 5 آماده شده است برای 50 یعنی که محراب، شمسلا بهرام شمسلازاده و دیگر یعنی که علی پیانو نمیدونم گنگک کرک دیونا و دنگ دیونا و اکمل رئیسی ناحیه و دیگر آرادگری 50 نشر می شود. برنامه با فیلم 52 از 5 آماده شده است، نوارش هم آماده هست. کوشش کنید که از 5 بیشتر حالا هم کار کنیم. کم کار داریم بچه های 5 ولی ظلم در بالاتون بیشتر است. برای بیشتر ظلم از بالامون دور کردن باید بیشتر کار کنیم. وقتی ما بیشتر کار میکنیم بیشتر ظلم از ما دورتر میشه. هر چقدر که خب کنید یا همون قدر میگن چی یعنی شما می نوشته دستان بیست دیگه غارت نکنیم، دزدی نکنیم. رئیس ملیسای 5 فقط کارش زمین فروشی، رئیس ناحیه 5 اکمل چیکار کرده است یعنی که زمین فروخته است، ای مردم پول گرفته است، کار برش انجام داده است که این هم مش دلالت بر چی میکنه؟ دلالت بر یعنی که واقعیت حال امروزه مردم میکند که با کدام حالت ها مردم یعنی که کارشون انجام داده است. اما خاطر قضیه را خوب باید یعنی که ببینیم، مردم باید خوب بفهمند و آگاه باشند که در کدام حالت ها ما و شما یعنی که قرار داریم. همه این است وضعیت و حالت امروزی ما. پس وضعیت در دست ما و توست. وضعیت ما و تو میتونیم تغییر بدیم و اگر ما و تو تغییر ندیم وضعیت هیچ کسی دیگری وضعیت ما و تو را یعنی که تغییر نمیتید. امیدواریم ان شاء الله برادران قضیه ها را خوبتر میبینند و میفهمند و همه آن چیزی که امکان انجام کار وجود دارد در انجام کار ان شاء الله که یک جایه باید ما و تو اون یک جا شده کارمون انجام بدیم. خوب منتظر ورود برادرانی که میخواهند صحبت کنند اگر به شرط صحبت دارند. اگر خوب صحبت نداشته باشند ما صحبت های خودمونه یعنی که چنونه که گفتیم با پایان رسوندیم و وقت زیادی بیننده رم نمیخواهیم که بگیریم. مهم گپ معنا داشته باشد و یعنی که بتواند برای مردم یعنی پیام خودمون رسانده. خب یک پیام دیگر برای بعضی از تهدیدگران داریم. بعضی از تهدیدگران از داخل بعضی تهدیدها میکنن. من زیاد این کار داشتم فکرش میکردم که یعنی در این قضیه برنامه های انجام بشود، ولی خیلی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بعضی از افراد در حالتی که مسلمانان را عذاب دادن در مکه و در راه ها یعنی که بعضی از کارها را انجام دادن، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم امر به اون چیزی که باید بعد از فتح میشد امر داد که فلانی را اگر در ستار مکه قپش فایدهش نداره، یعنی که حکمش معلوم است. اما هم انشاءالله دیگر همون برادرانی که غم داده ایسن، مثلا برادرای را که غم داده ایسن مقامات انتظامی، یعنی که ما فعلا نام های خیلیشون دسترس کردیم، نام و نسب زبان، انشاءالله که اگر عکساشون هم که بیشتر بتونیم داشته باشیم چون که در برنامه میمونیم
و تهدید قتل دارن، تهدید همه تهدیدا را زیاد انجام دادن. انا میبینی چیکار میکنیم، انا میبینی این میشود، انا میبینی این میشود. حتی در اروپا هم یعنی که چند تا احمق دیگر هم هستن که حکم به قتل، حکم به همین ها کرده ایستن. خب ایناش که توکلشون به خدا. ولی افرادی که در داخل همین کارا را انجام داده ایستن، شما فراموش نکنید یک مسئله را که ما وقتی که صحبت کرده ایستادیم یگان گپی دروغ نگفتیم، واقعیت حال امروزی دولت من بیان داریم و حتما یک برنامه قبل از هر حادثه شدنش انشاءالله که من آماده دارم و در اونجا یعنی که کاملا هر نفری که همین بچه‌هایی که ظلمشون دارن، عذابشون داده ایستن، نام و نسب فامیلیش میبروید مینویسیم و حتما یعنی که ممکن یک برنامه یا دو برنامه به همین شکل یعنی معرفی برای ملت و مردم، نام و نسب فامیلیش، از که جا از چیکار میکنه، چقدر مردم از ظلم کرد، حتما در اون برنامه ثبت میشود. یعنی هر کاری که بر سر ما بیاید ما یعنی که لا یصیبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. این یک مسئله مهمی یعنی حیاتی هست. پس انشاءالله که در اون برنامه اکثر همین ظالمان، اکثر همون تهدیدگران، اکثر همون افرادی که مردم از ظلم کردن نام و نسب‌هاشون نوشته می شود، نام و نسب‌هاشون کاملا گفته می شود. اونایی که عکساشون هستن عکساشون میبروین، خاصتا کارمندان وزارت کارهای داخله که مردم از زیاد ظلم دارن، خاصتا یعنی که عدل‌های معینی که پیش ما هست اونها را حتما انشاءالله ما در برنامه معینه میکنیم که بعد از نشر او برنامه ما زندم مردم دیگه تو انشاءالله که یگان روزی نیک آرام نمیبینی. اینمی سلیمان قیوم زاده که یعنی که قاتل عمر علی خواتف آزاد شد و رحمان رو با قدردانیش کرد، به ماشینا بردن در کلاب در واسه و منطقه گرداندنش که خدا زدش. خوب بعد از کشتن اگر هزار خیل پول دوتیان که خوب دیگر خداوند دیدی که همسر تا بچی مصیبت ها گرفتار کرد که همونایی که ترا راوی کردن برای کشتن عمر علی خواتف شهید و ینگمش خیل بردن. همین طبع فهمی هر کدومت که پریکز رحمان انجام میتی دخترک تا خواهرک تا زن تا میبرن و تو هم ملعون در دنیایی و هم الله تعالی در این دنیا زده است دیوست کرده است و هم یعنی که من قتل نفسا متعمدا فجزاه نار خالدا فی. هر شخصی که یک آدم یعنی که به قتل عمدی میکشد پس جزای او آتش جهنم است، خالد و ابدا در اونجا باقی میمونه. اما ان شاء الله که حکم شما در نزد الله معلوم است و حکم شما میانی یعنی که دولت آینده هم ان شاء الله که معلوم است که شما چقدر ظلم کردید. این اولیاء رحمانوف که معین است، ولی افرادی که تهدید میکنن و افرادی که دست به برادرها را با ماده های 307 اتهاماتشون را دعوتشون کرده و پول گرفته ایستن، هر یک کدوم با خدا قسم با بعضی ملیسای هستن که یعنی که بچه‌های کلوبان، بچه‌های بعضی از منطقه ها بچه‌ها را یاردم میکنن در همین ماده ها. باور بکنید نام اونا را ما ذکر میکنیم که انا همین برادر در همین قضیه بود، ما شاهد داریم که اینمی 10 نفر همین برادر کمک کرد تا اینکه از این مصیبت ببرورش. یعنی ما شاهد این مسئله هستیم. برادرها همینو در حکومت آینده هم که اگر که حکومت آینده تشکیل شد ما کو باشیم هستیم، مثل ما نباشیم خداوند با یعنی که اون چیزی که برای ما مقدر کرده است الله سبحانه و تعالی ما با اون ملحق شدیم. پس انشاءالله که ملت حتما در حق اونها کارشون انجام میدن و اونانی که خدمت میکنن برای برادرانی که 307 هستن و اونها را گویا به شکل آزادشان میکنن تا اینکه خوب دیگه برای دیگه نکی کارا گفته واقعا ضعف و شاملشان میکنن. یعنی نام های اونها را ما حتما ذکر میکنیم. شما فراموش نکنید که قتل من یگان نمود خیل کار شما را یعنی حل نمیکنه. اولیاء رحمانوف که معینه این قدر ما برنامه انجام دادیم دیگر این ملت مردم اونها را خوب شناختن و خوب میشناسن. ولی انا همون کارمندان وزارت کارهای داخله هم خوب بدونن این گوشانه است، این یک یعنی که صحبت انجام داده استم که بفهمن. برای من یگان مشکل ندارد، زندگی من یعنی که مرگ من به خاطر الله است و هر چیزی که الله برای من نوشته است من سمعا و طاعتا هیچ یعنی که راه دیگری جز این نداریم و انشاءالله که ما روی این مسئله کارهامون انجام میدیم. اما در موردی بعضی از بزغاله هایی که در اروپا هستند و دشنام زن میکنند، دشنام دختر و خواهر میکنند
و خاصتا یعنی که در دولتی یعنی که خوب دیگه در همین اروپا هستند، واقعا هم اونها خطرهاشون بیشتر است و حتما اونها یعنی که به کیفر اعمالشون در اروپا هم میرسن. قانونا از نگاه قانون یعنی که خیلی که با پیوند با بزرگ رحمانوف کار کرده ایم ان شاء الله، و انا همون بزغالایی که زن حقارت میکنن، دملسورا با حقارت دارن، مخالفا را حقارت دارن، برادر یعنی که کی به دلشاد حقارت دارن، یعنی که اینا راه دیگری ندارن جز از چی؟ جز از کیفر اعمالشون رسیدن. پس حتما یعنی محدین کبیری را حقارت دارن، زن و دختر و خواهر، اینا یگان راه جز از یعنی که همون پیش رحمانوف باید بروند تا که با همون باید باشن دیگه، اونجا جای اونها نیست. یعنی وقتی که دیجا میاین دست کارشون به همین مسئله ها هست، یعنی کارهای انجام داده ایستن. پس میدونید که دولت آلمان 300,000 آدم در سال 2025 تا سال 2026 شهروندی داد. 300,000 آدم از سوری، از یعنی که مردم افغان، از ترک، از کردها، از اینها یعنی که شهروندی براشون داد. ولی باز هم در عین وقت شهروندی هاشون دوباره الغا کرد به خاطر یعنی که حمایت از اگریسیای روسیه و به علیه اونها هم دلای جنایتی شد و هم شهروندیشون گرفت. گفت که شما که مشکل نداشته باشید برای وطنتون، پس هیچ مشکلی برای شما وجود ندارد. ولی او افرادی که در تیک تاک در اینها میبروین خودشون یعنی نمیدونم کی میدونن، دشنام میکنن، حقارت میکنن، حکم قتل صادر میکنن. میدونی چی معنی دارد؟ یعنی حکم قتل صادر کردن این جنایت است. تو نه قاضی نه یگان کسی هستی. کدام نفر از آدم عاقل چنین جنایت را انجام میدهد در حالتی که به هیچ کس حق این چیز ندارد از غیر از دادگاه. دادگاه باید که حکم صادر کند، نه اینکه یک پیتوخ و پلو پیتوخ بشینه زنی مردم حقارت کنه و حکم صادر کنه. حتما ان شاء الله که روی اینها یعنی که باید مخالفای سیاسی کارهاشون انجام تیان تا اینکه این افرادی که هستند آمدن، انا اینا هستند بزای مقامات، انا اینا هستند عمیل ها، انا اینا هستند افرادی که یعنی واقعا هم مخشوشگر. اینا رو ما نمیتونیم منتقد بگیم. منتقد زن آدم حقارت نمیکنه، منتقد حکم قتلش صادر نمیکنه، منتقد میگه محمد اقبال همین به مبارزه برده سه باید به این شکل باشد، اول زنگ بزند، بنویسه برای من روان کنه، پیشنهاد کند، یا اینکه ببره بگه من میخوام صحبت کنم تا اینکه در این قضیه به این شکل انجام بدی. نور دیده توجه سر قبول داریم تمام انتقادهایی که اونها سازنده هستند. ولی اگر یعنی که به همین شکلی که هست، یتش در دانمارک، یتش در گلندیا، حتما شما باید قضیاتون رو بفهمید. و در گلندیا 2-3 تا هستند، البته یک تشهادی فعلا ما زیاد اهمیت داده ایستیم و یک تا دیگهش در دانمارک است که واقعا هم باید بفهمند که با این تهدیدی به قتل و بازنشر حکم‌های به قتل یعنی که باید بفهمید که برایش ما جوابداری و ازمین دارد. ما تا امروز یگان انسان حکم کردیم، اما در حالتی که یعنی که اختصاص قضا داریم، اختصاص قضا که ولی من که فعلا قاضی نیستم و این حکم ندارم و این حق ندارم که چنین چیزی از نگاه شرعی صادر شود. اما در حکومت اسلامی زندگی نداریم که چنین یعنی که قرارها و حکم‌های صادر شود از طرف یک نفر. این چیز غیر قابل تصور است. ولی اینها خودشون نمیدونم، فقط گپشون حقارت. سبب مسلمان فسوق است. یا آدم یک مسلمان زن حقارت میکند، این فاسقی است. یعنی انسان وقتی که در فسق اصرار میکند این واقعا هم بدبختی است. ولی تمامی افرها دشنام و حقارت خواهد که بوبلیش نیره مونبره و بشوره سرکی ای سر درخت زدگی دیگه عقل نداره. یا بار میبره 70 میلیون تریکن، یا بار دیگه میبرن 17 میلیون، یا بار میان 13 کارتر رسکم، یا هر گپ میان میگن. اصلاح یگان وقت کارت نداشته است و یگان کارت اصلاح یگان کس هم رس نکرده است و اصلاح کارت هم نداره. این یک چیز دروغ هستن که گفتن میگیره. همین پیپل است کار دارد و یگان گپ هم شدگی نیست. برادران پیپل دارن کارشون انجام میتین و یگان کسا نمیتونن فهمیده چیکار کرده هستن. درسته 5 سال برادر از امریکا و اروپا از همه جا کار میکنن. یگان مشکلش است. برای چی؟ برای یگان گپ نیست. تنها یعنی که کارهای گپ میزنن و گپ برای مردم میخوان فریب کنن که
دیگر این فریب و حکومت تاجیکستان هم یگان نفری که با اصلاح همکاری کردگی بازداشت کردگی نیستن، همش او ویگه که یک پریدومت کردگی چیزها هستند، در حالی که افراد با اصلاح کار میکنن توازش کار کرده هستند. کارمندای اصلاح در درون تاجیکستان هستند، در داخل وطن کارشون انجام میتین. یعنی که هر وقتی که مشکل با برق یا اینترنت میشود، مشکل برای ما هم حتی ضرر تاجیکستان میرسه، چون یعنی که کارمندای تکنیکی در دوشنبه داریم کارشون انجام داده هستند الحمدلله. یعنی فقط شما فکر داره که شما میتونید در داخل مخالفای یگان بزغالت داخل کرده. الحمدلله برادرانی که در اصلاح کار میکنن در داخل حکومت یعنی که به شکل های خوب کارهاشون انجام داده هستند. چندین برادرانی که چند وقت بود نبودن و برای معلومات رساندن الحمدلله با برآمدن، با صحبت دارن، یعنی کارهای ادامه دارن از داخل خود رژیم. من در برنامه سیمیکا نیوز که ان شاء الله 29 آماده شد، خدا خواهد نشر می شود، در اونجا صحبت کردم در آخر برنامه. واقعا هم برنامه نامه ها از ناحیه ها را رئیسای ناحیه ها زنگ میزنن، خواهش میکنن که خواهش میکنیم همین برنامه را دیگه نکنید یا اینکه ما برای شما چی خدمت کنیم. مقصد یگان اوله میدونن که اصلاح با پول خریده و فروخته نمیشود. ولی همین سیمیکا نیوز یگان انسان حتی زنگ نزده است که همین برنامه سیمیکا نیوز خواهش میکنیم نشرش نکه دیگه. خب پیشوی ملت اویلش اینقدر آشکار نکه دزدی و غارت هاشه، اینا ما بیا شما را کمک میکنیم که گپ نگفته است یکم کسی. یعنی برای دیگه برنامه که خودشان میتونن یا رئیس ناحیه شو خامرا سر میخزه نامشه در برنامه میبینه، نمیفهمه که چی گپ است، دیگه کار نمیتونه کرده. نه چقدر رئیسای ناحیه ها، چی از بختیار نظرزادهش باشه، چی از تختسون زادهش باشه، چی از یعنی که وزیرای دیگهش باشه، ای پروکرور ولایت چیکار کردیم عبدالرحیم و دیگر نفراش رئیس ناحیه رودکی چی گپ شد، انتظاری یعنی که حکم انتظاری دلکشویش است و دیگر افراد زیادی دیگری که در اصلاح نامه‌هاشون گرفتن. اولی عمر علیمتوف یعنی بعضی از پیام ها را مون کرده است. برای ما یگان نمود خیلی نه جای ترس است، ما یگان کس نمیترسیم، تنها یک جای ترس ما الله است و غیر از او دیگر از هیچ کسی پیش هیچ کدام از شما رکوع و خضوع و سجده نخواهیم کرد. مسلمانی که داند رمز دین را نساید پیش غیر الله جبین را. ما کارمون مبارزمون حق است و در راهی یعنی که حق و برای آزادی این ملت و وطن و مردم مبارزمون دوام داده ایستیم و چیزی نمیخواهیم جز از آزادی و رضایت ملت که مردم از زندگانیش راضی باشن و از حکومت و رضایت الله سبحانه و تعالی را به دست آوردن که این وظیفه مقدس هر یک مسلمان است که کار برای وطن و ملتش انجام بده. خدا خواه خانم‌های بهترین در وطن داریم که کارهای خیلی عجیب و جالب را انجام داده سن، الله برکتشون بده. از مردکان و زنکای مبارز کارهای بهتر و خوبتری انجام داده سن. واقعا هم خیلی یعنی که ستودنی است زنهایی که در یعنی که وظیفه هایی که براشون داده میشوند کار میکنن. اونها یگان خیلی زنهای حجاب دار نیستن، زنهای به حجابن. اگر با فکر داشته باشه یگان زنه که حجاب داره بری غم بده نیست، زنهای به حجابن در داخل حکومت هستن، کاراشون انجام داده هستن و واقعا هم یعنی که کار میخوان برای وطن ملت برای فرزندش انجام بده، چون دیدن که رحمان او به کسی رحم نکرد و با اونها هم رحم نمیکند. رحمان او نه به حجاب رحم میکنه، نه با حجاب رحم میکنه، نه با دین رحم میکنه، نه به دین رحم میکنه. رحمانوف نه دین دارد، دین رحمانوف پول است، دین رحمانوف اویلش است، دین رحمانوف قدرت است، دین رحمانوف قتل کشتار است. رحمانوف نه دین دارد نه مقدسات دارد. و همون خاطر کارهایی که انجام میدیم ان شاء الله که در آینده نزدیک نتیجه هاش خدا خواهد همه این ملت و مردم میبینند و این امکان ندارد که آنچه که ما انجام میدیم یا اینکه آنچه که ما میگوییم در انجام اون کارهامون یعنی که شونه خالی کرده باشیم یا اینکه کاری که باید انجام دهیم اون کار یعنی به شکل غیر ملموس است. ان شاء الله ما کارمون به شکل های معین خدا خواهد انجام داده است. با بیننده عزیز و گرامی در فعلا دیگر کسی وارد نشد وارد برنامه، چون واقعا روسیه یعنی که تمام بخش‌هایی که در اینترنتی هست چون با ضربات درونی اوکراین زیاد قرار دارد و امکانی یعنی که مشکلات زیاد گرفتار شدنی
بخش‌های گوناگون دولت است. به همون خاطر از نگاه اینترنتی خیلی مشکل دارن و به همه نمیتونن که زنگ زدن. بله واتساپ. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. سوز خوبه شما باشید. الحمدلله خدا شکر. بله برادر بفرمایید. شما خوبی تیجی الحمدلله خوبه برادر. بله فرما شما در برنامه قرار دارید. با برنامه دارید؟ بله بله. چی بگیم خلق بیچاره همش ایده سیفی را همه خطی کلامش همش تاخه کف شده گیم بیچاره که روز ندارن هر روز هر یک کوچه و اینا آیوتی نو دفکه دیستیم با اکی پشتای چوی خونه روحات ایجور همه را نسی نبود کدن اینا دست با آیوتی نو زدین خلق آیوتی نو گیرم و کده گشتین که 800-730 دلار چند پله هم خدریشون میدادیم او کم باقالو که جو میروان با اوسو میو که جو میروان او یکون کوارتیر خریدن نتونن یکون چکدن نتونن یک کوارتیر دوموی نو 120,000-130,000 دلار که جو میگیرن کم باقالو. بله 100%. یعنی که حیاتی نو هم پل داده ایسن رنگی کاروان خیزانده ایسن درست؟ حیاتی نو همون پل داده ایسن اول گفتن خونه شون میتن خونه تی بس کردن با پل در گذاشتن 730 دلاری و که جو میروان بیچاره او یکون جو نمیخوان بروان چوا او یکون جو میرفتیم برای چوا یکون جو بروان جوی خوشون جوی خوب بخواه همین چی در کنه همون شهر همه جو شکلت کردیست یعنی بچه پره همون جوی طرفای کاروان طرفای همون سینی سو رفتن سینی ارژنگیزو بود رفتن پری زمین های همون جو در دون بردوشن بگیرن و چکا میگیرن این خلقی بیچورای مثلتر هم مرا دفت دورو نوشه. بله این یکون گرامی فکر نداره این یکون گرام فکر هم نمیکنه این خدای توبه کدم از اون من کدگه مردم از اون من کدگه از اون کی من میکنه از اون کی من میکنه باید اینجا برش تعریف زده سه امروه ای بچه 35 سال شیده یکون شهری نموند یکون شهری نره که هم خری مونده هم یا خود سلیف مونده تمام کی مونده دیگه هم مرا گریف جرس شبرو هم مرا بیچی هم یکون کس نمون هم مرا گیرید توبه کردن خدا تن خوبیشون هم خوبیش کردن تن خوبی در نمکدون توف تمام چی مونده هیچ یکون چی موندگی نیست خلق بیچاره بیزاری ده دینوش دیگه هم خرکی بیچاره تلخه کفن که همون محصد میبرن نست نبوچون میکنن یا که زندانشون میکنن کمو چی مونده من که فرق نداره برای ما همجون که که بزرگ شدگیم اینا اله و اینا اله رجیون خداوند ما را هست کده بازگشتیم بسی پروردگار ما گانده بعد زخمه ما گون یک خدره نمیترسم ما چی نمیترسم ما اگون چی گناه نداشتم ما اگون تروریسم بدم ما اگون اکستریمیسم بدم اگون چی نبودم من یه سگره بیچاره که هم خیلی با زندگی خودم با هم کوچه خودم من خیلی رفته اومده سبدم ما را برای سگم ترمه کردن ما را برای سگم ما را ترمه کردن ما را برای خونم نیست نبود کردن ما را دفت دورو کردن ما را پیش خونه رو ما یا شهری نرم که نرم ما هیچ گناه ندارم اگه چی گناه هم کردگی نبودم چی گناه کردم من اگه چی گناه نکردم دارم کوچه خودم یک کمبیزوات بدم آنجا زندگی امرم بسرم رفته سبب اومدم برای خونه بچه یک پیتوخی گنش نیکش کسیوچه حرامش حقارت نکو بلد نخواد کار فابدرین بلد دیره اودم کردی سه فروشه یا انگور فروشی مرغه بلد عبدالله مهروب میگن پیتوخه بلد یا بانی گرم بلد گرفتن گیش نیکدن تواد رخونی خلق مکده گشته کسیزه خونه گرفته دروازه من اودم که دروازه همسویش محکم کنه چی جای گپای دیگه از را این خیلی پریستایت که که خونه در اومدن نمیتونیم دروازت نیست سیمه بلوک زده یک بولی محکمه دروازت حکمت دروغه فریبه همه چی فریبه
فرد نخویم خلق کم بغل خوش خدا نه تمام هیچ دیگه اگون گاب نه هم بجای ده کم بغل باید کم بغل خوش بخرن باید دفع کنن کم بغل سری بشکنن کم بغل باید دفع شوه کم بغل بخیزه خوی بخره بروا ای بچه حکومت نگن نمیو چه من اویلم قطیزکس داشتم اویلم من به اجازت من فرزندای ما را گرفته رفته ما 3 سال در بدر خریب به غریب گشتگیم در بدر ما گودکوما کفتگیم 3 سال گودکوما کفتم اومدم در ایجاز در چنگ یوش دادم اینم خیلی چنگ یو رفتم اینم خیلی جنگ کردم اینو این ولی جنگ کردم اینم خیلی نروری رفتم اینم خیلی جنگ کردگیم اینم پرمونش خلق کردم نه ایجون کور نمیکنه 5 کانتوز یا دورم 3 از کلش نیرانه این دورم اینم ما برای چی آمدم با میگن که آدمو ماتش دیگه راسیا میرن کی میره راسیا ماتشون میرن خاطر بیچاره اما شاید نولون و گیرون میرن جا ایداس فیرام ایداس کلان فیرام میرن ماش نمیجا برای چی میرن نمیجا برای چی اومدم من ماست بدم کی من اومدم برای چی اومدم من مرده که کالونسول و پوچام دلای گوراس دبد من با راسیا اومدگی نبودم پیغمبر من مردک صلی الله علیه و سلام بندگی کرد خونش ترکی کردن 3 کیلو جا یافتم اما شگر میگفتم که همه روز نان یافتم شگر میگفتم فرد خداوند است خداوند درست گنده ما اگون چی دا کور نداشتم اگون چی دا بور نداشتم ما دام کوچک خودم گشته سبودم یا خدوزاده участковی 10 بار بودم محکم کردگی برای سگم 10 بار برای سگ مرا محکم کردگی ایش خونه کرد در ما محکم کرد ای دیگریش خونه کرد خونه را участковی را میگه زوری ما نمیرسه ما گفتم بچه چیکار کردی شما مرا چیکار کردی اخی خونه برداشته تو سر گودکای ما هم بعد برو میدن گودکای ما از ما خونه که پستک نمیده بلنده اینم جا هم پیش خونه رو میدونه اهالی مرا اما میدونه دوجه اون شهری نمونده همشه دفت کردیسیان یکون کس نمونده هیچ کم نمونده یا 4 دانه دیگه مونده خانی فارف عبدالرحیم موندگه که دیده 3 خانی دیگه موندگه دیگهش نموند همشه نفت نابود کردن همشه دفت دورو کردن همشه دفت دورو میکنن یکون تجاوجه نمیمونه لیکن یا بچه توکای خالصی بیچاره هم خیلی عذاب میکشه اینم توکای ما عذاب باید بکشیم توکای ما عذاب بکشیم چی گناه کردیم ما در همین دنیای دروغ ما چی گناه کردیم ما نه باندید بدیم ما نه تروریسم بدیم نه اکستریمیسم بدیم نه هیچی خدای خدمت همه گیته میگشتیم در هم کوچک خدمت روز ما ندادن در هم کوچک خدمت روز ما ندادن و کمبیزوات هم اویله کمبیزواتی اویله ما بود این ما بودیم ما خدم توجیکم اویله هم کاریسه ابا چه این تاکیجات تو بوری میگیره اینا میگن که ایشون دروغ میگه ایشون خلق تهمت میکنه ایشون خلق چی تهمت میکنه همون خلقی بیچاره همه میگه خلق بیچاره را ایشون برآمد میکنه در همین برآمدش گام میزنه ایتنی بندوی خدا و متوی رسول الله میترسن بیچاره من اکثر روی میکنن ایشون گپ امور رو تکرار میکنه ایشون چی دروغ میگه ایشون در چی نمیرسه که ایشون دروغ میگه ایشون هم نمیرنگی مکدگی همه برادر رو که اما اول نمیفهمیدم قسم بنو میولوی بندوی خدا و متوی رسول الله اول نمیفهمیدم ما اول فکر میکردم که همه ایشون یا همش دروغ میگن او میگن که مرگزیدگی را که بفهمه که یه هم مرگزیدگی خودش میدونه مقصد جوی درچه اونا میفهمیدیم بعد که یه روز در سری ما اومدم این روز ما را فهمیدیم که گپ در ایجاب در یه همه دروغ بوده همی ایشون چیزی میگفته برای خدا میگفته روی خدا میگفته حق با حق دو اول فکر میکنه که من دروغ میگم متحمل میکنم امام الرحمن فا چون خسم بنو میولا اول فکر میکردیم که شما دروغ میگید پدر ملت ها فریب میکنید هم خیلی تهمت میکنید که فهمیدیم که هیچی دروغ ایشون یکون گرام دروغ نمیگفته همون روز دستر خدم اومده در کوچه حمید محمودوف ما زندگی میکنیم در کوچه حمید محمودوف بچه او قفس خونه پرزیدنت جای کوچه چیده پروینه ده خونه پرزیدنت میشود با پشتی خونهش هم میدروی جگر هم همونجا بدو همه ده همونجا هم گازانه همه ده همونجا بچه اینا فکر میکردم که او یو تهمت کرده سیان حکومت ها هیچ تهمت نبوده با امروز بسر شدم و مدرسی اینا خدم دا امروز رسیدمشون
نخدم ام پشایمونم میلیون برایشمو بخش میترسم که فرد روز خیامت در گورستان در پیش نکردن اکیل چطوری جا بگم که ما در حق شما تهمت کردم مثال روی نادیدنی خواستم شما را گفتیم یا فریبگوان خلق چیکار دیسیان تهمت دوران جنگ دختیسیان هم خیلی کردیسیم هیچ یگون تایت خلق جنگ دوز نیستی یگون تایت دشمنی خلق نیستی این خلق اگر بفهمه برای خودش میفهمه یا همش فهمیده یا همش میدونه همش میدونن همون کدومی که پشتگیری میکنه همون همون سومه روان در دل شما خداوند میدرو را که الهی توبه اگر گفتگیشون ای کار کردگیشون پشیمان دو دنیا میشوند که ما ناحق پشتی را گرفتیم گوله بچه و گوله هیچی نمونده پشای مرا دفع کرد سروسیون نمون اینه سرخوب نمیمونه زخمدبت که نمیمونه مزار نمیمونه حیاتی نام نمیمونه همین شهر نمیمونه ده همین شهری را زنده بازی او دا بگی همونه جمع بگی یا بوبت در دوی پیچکا بدرو بگی علو بزمونه خلاصی چه می خدر از اون دودنه چه می خدر از اون میتیمونه چه خدر خریب ممکنی درست این هم اومده میشون در خریدی در خریدی من تو پریزنت میرم من تو پریزنتی من میرم پریزنت خدمت میرم اون دیگه پریزنت من نیست پریزنت من ولادیمیر پوتین پریزنت من ایران نار میگن من سر اون تو پریزنت خدمت میرم من یار ان شاء الله در برنامه تیم خیلی شیوه میبرم برآمد میکنم من تو پریزنت خدمت میرسونم تو پریزنت خدمت میرسونم که مرا برای چی ام خیکورا کردگم در حق من من خیلی کردگم من چی دوست ندارم وطن شما کی وطنش بزرگ کی وطن خودش بزرگ نه کی وطن خودش بزرگ تاگون وطن خودش بزرگ نیست این مردم را مجبور کردن هم همسایه میدونم من هم همسایه هم پیشوفنه رو همش مرا میدونم که مرا نخری زورکی و کورکی مرا نیست نابود کردن اونجا خیلی با زورکی участковый اونجا گالونی بود و گالونی که خبیدم گفتم ای بچه گفتم من چیگونه دارم گفتم یا خیلی کدسیان این چورا را نبینن این ملخه که بیجا اومده در طور سر ما خونه کده نمی زمین ما را گرفته با در طور سر ما خونه کده میگم با شسینی نکنم شسینی ما کده گرفتم بودم محکم کرد بعد در چور خونه رو ها چشتگی بودیم که یکی گالونی کمد سنگره کلوب اومد گفت که چو کدی اکا گفتم این چی گفت گوش که اکا گفت میگم دا گفت کلان افترانه از میبینه تر آرمد میکنه که گفت باقی کلان فایده است هیچی نمیگه گفتم چه خیلی بدبخت من بودم که گفت باور کنیم نکنیم گفت گفت زویل اومد در اومد گفت یک تن نجات کرد گفت کلان نفت برای کلان گفت خیلی گفت پشتیبایی را گیرید پشترانه گیرید برایش که در اومد گفتم بامون دیگه اگه گم نید این همین ناری تا گفتی همیره من کار کرده بودم که چی میکنم سرمو زرما میرسونم میرم محاسبه نه تابستون دارم که خونه دارم من سرمو میره کاری کردگی من دعتی میکنم خدا در طور سرما یکی همین گالونی که گفت اگه دیگه دلم در زمین زد تونه روست میگفته دیگه چی می به چورا را که جوشه کوبینمی همین صفحانی دوره تمام در سر خط کم واقع زوری میکنه تمام پای اومده نریجتش کرده اکشو تخسرش الفونسی دیگری تمام دیگه بچه دیناگی بودک منیت را دیناگی بودک رئیس بانک دیناگی بودک فضیره ما پاپوچا مودک گورسی یکون وایفا نداریم هیچی نداریم و یکون کفتن کوردور نبودیم دانو را حکش مون رفته سبده اومده سبده گرفتن خیلی موکدن اینه گرفتن به هیچی خیلی موکدن و یا بابا کمبرانی پچاوا خونه‌شون نخالی مجبوری گرفتگی نخالی مجبوری خونه‌شون را گرفتگی نخالی مجبوری خیلی بازوری میتی نمیتی خب که پول مول نمیگیری تمام از باید خونی دیگه هم آخری گرفتگی نخواهد کمی داره کی خونه را امی خونه را کی گرفته است امی خونه حیاتی نو کی ساخته است کی مردم به خونه دار کرده است در حیاتی نو در منطقه دام منطقه حیاتی نو وقتی گفتن روزی مجلس میشه مجلس دم فهمه کی گرفته است این باید دو روزه در مجلس شود میگن که کیه کو زایچیک زاینالله شریف زاده که معلوم میشه این همین روزی نقصی کردگی باشه روزی
و همین هفته پس گفتن گام میزنه کیه نه کی کوچوی ما را یا بربرش همون زنیو گیشتگه زنی کوچوی ما را بربرش همون گیشتگه رئیس ایرپورت خوب دقت کنی خوب دقت کنی. سلامت باشی برادر. واقعا همین خیلی از چیکار کنیم که دیگه خیر خدا کنه همین تا مردم بفهمه که بله مردم هم خرابتنی و مردم دکی اینا لیلا و اینا لیلای رجوع ما را خداوند هست کدگه ما چیکار کنیم نکنیم ما برمیگردیم بسنی پروردگار ای بندو ای امتوی رسول قسم بنام یولو 51 ساله مردکم یا خاص یا آدم چخه شدگی نیستم زندانی هم کدگی هم به هیچی زندانی هم شدگی در نام پروردگار بمرم یا متکزره امجاد پریزنت بود نبیف بود پریزنت بود خورف بود همه امیو پریزنت بودن امی خلق کلوب همش در خونه ما کلون شدگه ما خلق امی خونی پدری ما خونی موجونه امی موجونه اومدگی هم تغره در اون شبک بودگه در گودکیم خدم همش در اون مسته امجا اومدگی سینابود بودگی نیسته امجا اومدگی ما شنبه نبودگی قربالو در پخته کاریدگی امجا در ما زندگی کردگی مرگون کستکار نداشتیم همسوره مون همش روز نمیس ارمیان اسیتین یا خیلی میلتو بود نبود توجیک ما دونکی بدیم توجیک دوجان هم مسافید و اگون تشمان داروشه همش ما درفت نمون دیگه دوجا بودم ها ای بچه اوبول نیسته همی این همی اوبول نیست رحمانو اوبولا نمیدن آقای رحمانو مسلمان میگریم اوبول نیسته از را همی اوبول نیست مسلمان میگیم ما مسلمانیم اوبولا نمیدونیم که یک کمبغل بیچوره را بگیریم سرکنیم یک کمبغل بیچوره را ترما دای زنش هم نمونیم که ببینه باید که او باید قطیزن زکس کنه اگر زکس نکنه با این نکای مومین مسلمانگریش او را ممکن نیست زنش ببینه اینن خیلی زکس کرد نیکو که زکس کرد زکس اوور درو جا $400 شد گرفتن بود بعدی چند ماهش بود بیچاره را رشنک دادن زن فرزندو شدید و دعوی خویدگی که او زکس یه روز کمبغل نیست اویدهش بوده که فرزندش نیست اما رفته اما را چه جواب داده به اجازتی ما یعنی چه به اجازتی ما فرزندو به من گرفته رفته اویده ما 3 سال فرزند بکن 3 سال ما گشتم نوخلی در غربی این آخیرون میفتم شما با این امجدم جنجور شدیم نوخلی تای خوب کن کدنی بودن دیگر رو نداشتم گفتم والله ما فقط ایتم میترسم نه حضرت عزرائیل میترسم نه حضرت جبرائیل میترسم نه حضرت میکویی فقط ایتم میترسم که خطی تنهایی فقط ایتم میترسم پروردگاری ما تمام خیلی من مجبوری بودم علتی زنت گرفتن کودکو در چی بود؟ در ترمت کردن بعد تو برو اومدی برای چی گرفت رفت؟ سببش چی بود؟ سببش همین بود که همسایه ایکیم جو آمد یا انگور فروش عبدالف مهراب میگنشه ایداری الموسیه یا انگور فروش اومد کوکه ما یکون تا این دوخ نمیکن خطیمه گازنه ما هم مردک 51 ساله یا بربر هم خیلی گنیرالکوی که نمیشه دا موندگی هم یا شپالاپی شونه میزنم گیری شونه بروره مایمون رو بچه اومد کوچه من هم کوچه من در فروش کده میگشت نمجا خشتومانی ما کاریسه گریفته در دیوان امرو محکم کده بچه نویستن امرو دی ما ترما برو مادم 10 جو رفتیم 10 جو نویستیم یکون کس چورا ما نمیبینه بو ما را گناهگور میگه شما میگیرن بود میبرن محکم میکنن 5 روز 6 روز نوخلی محکم کده میگیرن آخیرا نشید یا چی دیگه خونه را خرید پرنگی خونه مونه خرید یا پدنالات اوک پدر دیگریش و بچه خونه اون مرخ دیگریش در این ویده کار میکده اون مرخ دیگری که ریشه‌داری کرد کروچی گرفتم جا خونه کرد گفتم مردکو هم نیمی زمین دادم شید چی گفتم گاب نیست باش شبتا خونه را برداشت حضرت با گرفت ایشم و باشا هم وقت مفت مرختگی شما چسینی خونه ما کرد ایده طرف ما یک خونه که کم بغلی نوکلی رختگی دارم فرزندکو مایدک بودن مکتب میخوندن بچه دیگه چه خبره برف میزنه اگلا هم مشغول تونیکای اون میزنه میمره اون تاش میمرم جا تامسوی هم میدونستم بچه یاگو کس پیشی مون نگیرید یاگو کس شما برای سگون ترما کردگی
سود کردگم میفهمی در روزی نفر زندان کردگم برای شک سگات غم دادن سگات غم دادن چی گفتن هیچ نه که سگام چیکار میکنه سگام خیلی زوانوک بودیم مایدان دیگه با من نمیگفتن خیلی فرمان کردن میگیرنده رحمانوف نگه که برای سلفی رسد میکنه رحمانوف برای سگ هم رسد میکنه نگه که شما قطعی موادی بول گم میدن رحمانوف سگ هم داره رسد میکنه خوگ هم داره رسد میکنه این رحمانوف الله لعنتش کنه اینا من نگفتم اینا مخالف بود نه اگه پرابلم داشت نه سیاسی های بگناه اینا نگاش که اینا تا مردم اینا تا حقوقش میگیرن این مردم تا اگر نخیزه اگه کار بازید این دیکتاتوری اوزورپاتور اگر نکنه این مردم نجات نخواهند یافت اینا ملت باید خوب بفهمه اینا ملت خوب باید بفهمه انا میای نتیجه حالتون ام تا اول باورم نمیکنه نه بعد پرابلم میزنه بعد میگه که همین آدم بسته که دروغ نگفته حساب دست نه در شکور خودت وقتی میبینی تا وقتی که نمیقپاند میگوی ما یک خط اسکرایو بعد وقتی که میفهمی که تو یک خط اسکرایو تو در سنتری ونیمانیایی پروستا نوبت منتظر شه انا امتا نوبت منتظر نگو ما میلیونرم میلیون ها میلیونرش کس رحمانوف ای کم بغل هم باشه یعنی که ایتری وری برادرها همش دی پرابلمان یکی میلیونر تمام تری کرده گیه برای رحمانوف تو فر نداره کیت نه دینت نه آیینت نه پلت نه استاتوست نه ایمیجت هیچ چیز فر نداره خوب بفهم ملت چی داره بله برادر برای هم میگم شونجون که این هم خیلی با انیسا خومرم هم دورو های تنم میگریزه با میخطم خیلی روشون کاره پردو نداره با هم خیلی میخطم با هم خیلی تلا میشم با میرم اگه شهرهای اروسا توجیکورم ما چطور جمعه درو میخونم با ساز میشم با همین کم ترزیقی کردم با هم خیلی میشم الله شفاعت بتی اسال الله العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک و یعافیک الله شفای کاملت بتی چقدر مرد بچه این ملت رحمان رو به همین حالت آورد این ملت بفهمه هیچ وقت با شما ضرر و بدی نخواستیم این همیه حالت جوانی ملت این از حالت جوانی این ملت مجبوری مایشون دو دخترچه دارم دو دخترچه دارم مینم سبونم گفتم در کفی رو نرسم نه انگم کارشون آده او دنیا را با کلا گرفتم و نرفتم توجیکشون گفتم توجیک بودم اما در پیش پروردگار رو معاین میکنم در پیش کفی رو خیلی رفتم جا کدامشون هفت کس رفتم 30 کس زنده مونده در سه باتالیون جان کدگیم ایشون در سه باتالیون جان کدگیم تا سه باتالیون جان کدگیم ایشون بله یک توجیک نبود خطین توجیکایی که بودن به چوبه همش مرده رفتم مرده توبه کردن رنگی نگی یعنی پرس اگه مرده هم تویستن نمیشه او خیلی جنگ با دیدگی نیست من همینه حال جوانی این ملت من همینه اولا بزرگه ما همین خگه گفتنیم که اولا بزرگه اولا جلال بزرگه ای مرده چرا ظلم ظلم توده محشر نمیسوزه دم سوزه دم دیگر نمیسوزه تو چجور همه ما روز بر روز با خلیصون خریب شده سین یکی ما خداوند آیات ما برو باده ما مرگ آیات ما برو باده فکر نکرده سیم که ما باید بچشیم بخوریم نخوریم کسی باشیم نباشیم ما باید این مرگ بچشیم ای بچه ما یک گلام نداشتم امی کلونا همه شمشاگه ما دیگه دوجه آدم نبود که ما رم خیلی کنه این حتی دونخ دیگه دوجه آدم نبود که ما رم خیلی کنه ما بابای ما شوگاده گذاشته بابای ما فوش پوچه بود ما نه ایوی بابا ما کتکی کرده نه ایوی اگون کت نه اونجا خونوشون هسته نه اونجا سکسه پیش گسترن اونجا بسته حولیوشون هم هسته در کیم موندگه نموندگه خونه هم رفت همش رفت یعنی هیچ کی موندگی نیست همین خودمون هم با هم کار برخ مونده با هم حقش مونده با علیکش مونده همسایه کلونو ما احوال ما خبر نداره با همسایه کلونو احوال ما خبر نداره مردم میگه که باز باید نمیدونم میگه اگر بدونیست تو کتره هم میگه چه باید بدونیست چه باید نمیدونم که ما همسایه هاشم دنگه گشته سم
500 کلورش سوادم جامعه من میدونه چیه من نمیدونه این ماره خیلی کده زیرم برای چی ماره خیلی کده زیرم من برای چی نمی اومدم ما با یکو چی تزیک نیست من برای چی اومدم برای دخترکم اومدم برای ایمونم اومدم من برای ایمونم اومدم که اویدم کافر بود مسلمانش کردیم کافر مطلق خوش بود کارستان کافر من این مسلمان کردم خداوند من چون فرزند دو بچه دارم تو دخترکم برای خودی دخترکم اومدم شما اگر نمی اومدم اگر سروق هم نمیکردم دیگه برای خودی که فرد روز که اومد و من در پیش پروردگارم چی جا میگم دخترم در شهر مردم سالی شوان کولی شوان پویلی شوان که کیک شوان برا اینا اومدم و خیلی خرسادی نه چه سیل کردم اکیگاش مونده چه اولادور کردم رفت توجیکو خوب خرسادی کردی روی کردم رفت دلم خیلی خرسادی کسالم بوجم خیلی دلم هوشی حیاتی دیگهش مونده ایشم انشالله خداوند نصیب میکنه بوجه ایشم سه میکنم تمام میدونم که فردا روزی که اومد در پیش پروردگارم در گوشتم جا اومد دادم میتونم که فرزندم و گفته خدا و رسولم کردم دیگه چکر کنم مدردم الله شفای کاملت بتیا و خداوند دفترکات بختی سفید بتیا و در قطار خودت همه ملت همین شکل الله این ظالم رحمان و هر چیز تر از قدرت دور کنه و مردم از این مصیبت ها و از این بدبختی ها نجات بده. اینا یک چیز واقعیت های هستن که چند تا جیک تقریبا قطعیت مردگی های تقریبا چند تا به میفهمیدگی خود در اوکراین insomma sono دیدم مولا بکنه مولا بکنه فردم شدم بکنه اینجا دو روز پس سه روز پس ایرپورت مرده میره تاجیکستان مردای تاجیک را دیده که گرفتهشان نتونسته نمیومد خیلی سوالش قطعی نمیومد بله 100% واقعا بدبختیه به خدا واقعا بدبختیه خداوند این ملت صبر بتیه به این بلاهایی که به سرش این بدبخت آورده است برای ما رحم نکرد و رحم نمیکند باج پیشوای ملت گفته گشتن بگیره قبل از اینکه پیشوای ملت میگوی تاجیکستان با پیش میگوی فکر که دوست داشتن تر رحمان فا از ایمان خارجت میکنه یا شخصی که این خیلی ظلم میکنه به مردم یعنی که شخصی از ظالم کمک میکند پس از کمک کننده ظالمی روز قیامت با ظالم محشور میشه خوب دقت کن دوستان رحمان سلامت باشی برادر الله حفظت کنه و خداوند موفقیت و پیروزی را نصیبمون بگردانه و الله شفای کاملت بده و خداوند بهترین زندگی را در دنیا و آخرت برات عنایت کند بارک الله برادر سلامت باشی سلامت باشی دیده برادر یا جوان تاجیک به کدام حالت میرسوننش و مرگ راضی است هدف و تنها هدفش چی است در وطن آرام زندگی میکردم نموندنم زندگی کنم انمین است حالی ملت این نمونه عادی شای این نمونه عادی این ملت که یعنی که با ما و شما به همین حالت انجام داده است وطن نالیک بله وطن نالیک گیران که میکروفون السلام علیکم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته استاد علیکم السلام و صدات خسته نباشه سلامت باشه بله ой برادر суханои дарднок зада ага воқеан амухелай мақсади гапе ки меги ки ай мардуме ки зан ҳақорат мекунад чӣ мекунад мусулмон бояд ашад мекунад кадои пушти раҳмонова мегира куҷои у мусулмонай ба худо қасам устод вай мусулмонӣ надорад ҳамиҷа бисёрш мебинам ҳар зане ҳар марде ки ҳамун пушти авай мешам комментариёро мехунам мебинам видеошо мепартиён шери нар ҷаноби оли худо нигаҳбон бошад садсола кунад худованд дар қиёмат дар ҷигари ҷаҳаннам бисӯзанд ҳар кие ки ҳамун пушти ҳамун бадбахт мешавад
بعد як чиз дигаре ки ҳами як ду рӯза да устоз диди ҳами бачаҳоро ай Россия депортатсия карда роҳӣ кардан задагиан сиём кабул карда дар границаи Қирғизистон. بله حاضی 800 تاجیکه با وضعیت بیزه به تاجیکستان روان کردن زده و کوفته و بدترین وضعیت ها 800 نفرش ما میدونیم. یعنی نوشتن بچه ها که اگه قطیما 40 نفره قطیما 30 نفره زدگی پول می بیزه بگیم شو کی زده سون اگه خیلی مایلش بعد گپ میزنیم رفته ایسان وطن. انا منو شما رفتگی باید خستمون از رحمانوف بگیریم. شما را رحمانوف به همین حالت آورد. дар Қирғизистон ин мушкиле ки Россия дар сари и тоҷик овардагиш кама Қирғизистон нигар ки значит ай маълум мешавад ки и палиди паданалати гардани хуб борин ҳами ягон чизе гуфтагия ки чӣ коре мекунед қачишон ба ҳамин хел муносибат кунед ба худо ҳамин хел гуфтаисиён ба номи худо ман гуфтам и чӣ гапа ки қирғиз хеста тоҷик када шикаста роҳӣ кадеста мега шанс медоштем пулонро кашидан гирифтан боз задан лату кӯб кардан мо рекетиҷем кида мо муроҷиат мекунем чӣ мегӣ ба худо ман гуфтам и вообще даҳшат шидесай рӯз дар рӯз ба худо ҳоли тоҷик бад шидесай худо бизанатон ҳар кие ки пушти ҳамин Раҳмонова мегиред худозадаҳои беимони падарланат ай саг таваллуд шидагиҳо охини аҳволи хитона дидесе ой бародар мега президенти ма Путинай ба худои 17 сол меша паспорт магирифтам ай рӯи ҳардуш безорам интихобот ягон ташта рафтагӣ нестам ба номи худо то ҳозира худо шоҳида аллоҳ шоҳида ки ягон ташта оварда коғаза метиҳанд мегӯям ки хайҳо ши тамом мегӯям кафома ба худо дар тоҷикистонам будам дар ушам рафтагӣ нестам иштам меёрам коғаза метиҳанд амо паштови яшик да дигар мекун партофтагиан хайм мешада ба худо ягон ташда рафтаги ҳарду шакал доданам дута петух бо ҳам ягон вақт агар дида бошӣ ҳардуш бо меян якҷоя шавад бо ранги зану шавҳар борин дасти ба даст карда бо якҷоя рафтан мегиранд ранги зану шӯам ба худо ҳардуш бо таъриф мекунам бо кунлесакушон таъриф мекунад ки дута лидер ҳардуш ҳарҷош якҷоя бошад созай. بله من امین است ما و شما اگر تو ملت مون نجات ندیم ملت نجات دادن هم بتونی تو دولت در دستت نباشه دولت تا که نجات دادی ملت تا نجات میدی از نام دولت شهروند تاجیکستان دلیل با جزا دانش پرزیدنت باید پرا بره و نمیت نباید پرا بره باید سفیری و دولت یه دقیقه آرام نبسته برای شهروند تاجیکستان زدن یا که یگان کار کردن لوبای چیز در کار باشه باید برای شهروند دولت خیز انجام بتیه این پدنالت اگه دولت داراخی یا عروسک یا کازیال پسلت نی یعنی که حرامی ای لعنتی هر یا شهروند تاجیکستان رنگی عمود آزاده و رنگی نمود گفتی گپا کلیوپاترا تو حق داره در وطن زندگی کنه انمو خیلی دختر و بچه تو حق داره لعنتی باید تاجیک انمو خیلی زندگی کنه برای تاجیک در لوبای کره دنیا اگر لوبای پرابلم شود باید دولت تشکیل کنه تز همون پرابلم را حل کنه یا الله لعنتت کنه تو دولت داری تو به این ملتی پراکنده و بدبخت تا ما و شما اگر دولت در دست این ملت نباشه و در فکر این ملت کاری انجام ندهند ما نمیتونیم آرام در داخل در خارج گشته بگنا میبرن برای سگت میبرن میزنن لطت میکنن پرابلمات میکنن برای چی؟ به خاطر که خطر نداره تو انسان نیستی برای که انسان بخوای بشه باید رحمانوف نباشه چخیل نمیدونم رهشبیو برنامه فکری های برنامه عقلی های برنامه عقیدوی های که از نگاه چگونه تراماتیواتیت بتیه تا اینکه تو بیدار شای بدانی حق از ناحق بفهمی ظالم از غیر ظالم بفهمی این از مقصدی برنامه ها مقصد برنامه نیست که یگان کار تشکیل کنه مقصد برنامه ها کاری فکری کردن تو مشکلات وقتی پیدا کردی پیش یه پسیکولوگ میرای واقعا هم بعضی مردم میگن پسیکولوگ چی فایده میرسونه وقتی میره پیش پسیکولوگ میپرسد ای چیز رنج میبری خب در وطنم ظلمه باز چی رنج میبری خب من درد ملت من نمیتونم فهمیدم با خدا قسم همو پسیکولوگ قاطی تو به شکل کار میکنه فکر توزه میشوه میخزه میره آرومه ما برنامه فکری به پل تو پسیکولوگ پل میتی قطیش گپ میزنی درد ملت نشون داده استیم هر کاری که میشود همینجا گپ زده استیم تو بفهمی یا برادر دردمند میدره گپ میزنه یا برادر شیر نردگش میدره گپ میزنه تا اینکه عقل تو کشوده شود تا اینکه تو بفهمی
عقلها را عقلها یاری دهد. ولی این مردم بازم چیکار کرد؟ یگان درخت شنوده بچه من یگان لسخوز من لسنیک نیستم درخت بشنونم، من وزارت زراعت نیستم برام برای شما کارتوشکا و پیاز بشنونم، من ترا گپ زدستم، من ترا فهموندستم و دکدم پرابلم قرار داری. او درخت کارتوشکا شنوندگی تو فایده نداره وقتی در درون قور زدی، در درون چاه زدی. وطن فقط به کارتوشکشنی و به درخشنونی آباد نمیشه و وطن به عدل آباد میشه و وطن عدل نیاز داره. وطن دولت مرد نیاز داره که برای شهروندش کار انجام بتیه. انا او وقت بعد شهروند دهقان و سیاستمدار و عالم زیایی و شاعر نویسنده میتونن که در وطن خدمت کنن کار انجام بتیه. ولی افسوس که واقعا دهشت از دهشت به خدا قسم. بله برادر. همه خیلی اصول خیلی نخو که اگر یگان توجیک یک شهروند قرغیز بزنه به خدا اصلا توحد خراب شده است که اگر بزنه همون ساعتی که همون ویدیو را دید سراز میان حال میکنن بر پدر لعنت در گردن خوب مانند فلانی خراب اوخی به پدر لعنت تا خلق خطا محافظت که اوخی پدر لعنت اوخی تو که جبر و ستم میکنی در روسیه نول باشن، در ایجان در قرغیز در راه رفتن در گرانیتون نول باشن تو که مردم صبر کنه خدا بزنه تو نه پشتنگیروی همو بر پدرتون نالد بر پدری زود و هفت پشتون لعنت شما دیدیسی اولی هموطناتون در همینجا ما ایستادگی ما بگم که یگون مشکلی دارم دایی یگون ما رقم دو دیسی ما رقم دیسی میبینم ویدیوشونه این همجا در رسیه میگه که شما میدونید که یا توجیک تاکسی میزنم میگه شما میدونید که 90% همین رسیه شما رو چشم دیدن نمیکنه. اوخی ای گپو را میبینی با خدا بر پدر لعنت امام رود سیو لخچه او انسانه که با خدا گفته سم که گوشتو اگر ما همجا بکشم تلفون میگم چی در کنه همجا دا گشتم مرا یکون کار غمنت یکون چی نکنم والله قسم کو دلم در میکنه ایروی انامی ایروی اینامی هموطنو که در اونم گرانیس قرغیز رفته سیو کبود کرده بر پدر لعنت را خدا بزنه تا دیدیسی احوالی هموطنو چه تا تدانالات خدا فرمون دادگی که در گجوی که باشه بگیره همیورا لاتو کوب کنه ترس ایدیل شما رو خدا بزنه تا تره اوخی با همو گردن غاوست نخو که تا پدر لعنت تا هموطن تو خلق خطا حمایت نکنی خدا زده ای بدبخت چی جبر و ستمای بعد گوش کنه که پدر لعنتی ایوب همی پاستایانی گاب میزنه ای ایوب پاستایانی گاب میزنه پدر گوش میگه مرا ای استاد گفته سا که ترا لیچنی میکنیم با خدا قسم با لیچنی را نمیرسیده هشور شو تا сука با لیچنی را نمیرسیده الله شاید ای تا сука را کو من پیشونی کالتا کو دا تانی سانگو янаму توجیکستان زنده باشیم کو شکیده گفته مغز سر تا اونم پیشونی دن زده برونماده اونم جامعه برولیم تا شوشا پدانالات باید چی دیگه اونو ایدیبکا بدونی میگریف صورتوی خطا و اونو استاد مویدین کبیری دا تایی پو کده даже دیدگی اون بدبخت پیشوبام کدگی دا بلوی همون صورتو انا کپیدان همون حکومت خودشون اونگوز اگر همون امام علی بیا بگه همون ایدیبکا نه امام علی پیشی گفتون اوسو امام علی خودش بیا بگه که ایروی همی محمدی بولو مویدین کبیری بو گفت میگه که نه اكو چشم شوی که فهمید که دنیا را چی گپای هر کی پشتی ویا گیرید خچا برده شینوندان شی بدبختی میکنه خودتون شرمنده کرده در پیش خلقم در پیش خداوندم پدانالاتو امون ندارید دیدید که یگون کسا یگون بچه یوشه یگون تر نمیمونن که راهی ماشته بدونه که در گجوه محکم کردگی همه را میگرن اشتراف میکنن خدا بزنه تو نمیدونه که همی به ایمون شده رفته که شما پیروی همون به ایمون میشید شما همه پیروی همون فرعونت پدانالاتو پشتینگیری همیت همون پیروی چی پیروی ایشویت چی پیروی فرعون بر پدری همه لعنت شما دیده سه که چی گاب رفته سه در اوجا ایسه در گرانیسه بزنن ایسه در روسیه شکنجه بتیان نول بگن شما هیچ که موسر بگن بر پدرتون نالا شما با پشتی همون را گرفته بگرده
خدا بزنتونا و یک چیز دیگه استادی نمی راهی همین گپ فراموش نکنم. همین برادری که در اومد خودش آشکارا گفت که من زیدی تو بودم. من میگفتم تو زیدی پیشوایی من هر گپ میگوی. وقتی دید همین برادر که چی پرابلمش کردن گفت اکناو فهمیدم که راست میگفته. برآمد حقیقت فهمید. ای اولیتش که در پیشمو گپ زده است. ها میگفتم کو اکا میلیون ما گرفتن، اکا 10 میلیون، اکا وزیر نالوگ 10 میلیون سومونی ما گرفت. اکا شمسلو سلیتر میفروشن با سگانج قطعی ما رفتم سلیتر بیزنس میکردم اومد گفت که پلیس سلیتر ده جابتی سلیتر برای تو میگیره بریم نه سلیتر دم نه پول مام تقاطی امین الله اکبر اکا ما چیکار کنم جنوب دور پیشو بودم اکا برا با بلس بگار من میفهمم من نگفتم تو نگم گپ هدف همین است که با رحمانوف هر کسی کار کرد او سوخت او از بین رفت حمایت کننده رحمانوف زندان شد رحمانوف هیچ کس رحم نکرد است من نمیکنه غیر ای سمیکش ترا برای اینکه بخوای که رحمت بکنه تو باید شوی تخمینه باشی تو باید شوی فرزانه باشی فرزانه بشوی اون یک قلق دیگه گرفتنش پروکراتور گنرالی همه چیزی که میخواهی تو باشی تو تنها باید سمیک رحمانو باشی بعد تو در حمایت داخلی در غیر او تو حمایت رحمانو داخل نمیشه فراموش نکنی را هیچ وقت هیچ کدوم یگان کس رحم نک از رحمانو نمیکنه تون رحم تا اگر یگان دخترش شپیلی ویلی کنی بعد ممکنه دخترش بعد حمایتت نه رنگی شهباز رجب زاده میلیون میدزدی بعد میگه خاک بچه یو شکنی 15 سال تر بعد میکنم هیچ نمیگم نه که مایل دزدی توکل خاک آزاده جان تخرسان میکنی توکل به خدا یکی عزت امانه برای 260 سوم 16 سال تر ماش کرد انا میای یعنی که قدری این ملت عزت بله درسته عزت امون برای که در ایجا مهاجرو را محافظت میکرد این پدنالا چیکار کرد برد و شینو دیگه به سویا موندن مهاجرو مشکلی را باز زیادتر کردن به همین خاطر مشکلی یا زیادتر شود گفته گرفته برده او را شینوندن میدونم که با عزت نذاشت و عزت با کدام خاطر بهانه گفتن همین خگر که در گرانیت اگر در کار باشه گفت من 10,000 آدم میگیرم تیارم حاضر گفت رفته محافظت کنم ای پدنالتی پلید او گپی او ترسید که او 10,000 آدم میان سری مرا میخرن گفته هر بهانه جسته ایرا برد پس پنجره کرد خدا بزنه گورو در بگیره پدنالتی پلید با یک چیز دیگه های که در همین راهی دوشنبه و چرا هر روز نشون میتیان طرف لیلنوبود میرفت اگر خدا بزنه توخی ممالی تا اگر گوش کنیو که یگون بگت خدا زده پدنالتی پلیدی حرام زده حرامی در زمستان تگی ترمه دا میمونن خلقتی ماشینوشون در تابستان در تگی سنگ و سنگپورو ممبری همون راه کمتر یک اوبوتر کنی خدا بزنه تا یگون تنیل کنیو که یگون کوری کنی که همون خلق به خطر رفته بیویا خدا بزنه تا پلشونه میگیره نکنه راسو اینا همون رای چناک پلا میگیره نمیکنه میدونم چند سال شد وای پلاکی های اوخی همون راه پلشونم که بگیره همون خلق به خطر رفته بیویا خدا بزنه شما در همین روز نگاه کردم یک ویدیو را دیدم سنگ جار شده استای نمیدونه که بگیرزه یا که ماشینش بگیره ای تاگی سنگ خفو بیویا ای گفتم خدا بزنه تا یه ممالی با ای کوری کده گیت بدبخت خدا خواه انشاءالله تو فکر نکه که در ایجا اومدم و غریب شده اونده میریم روز میرسه پدنالت که موی سر تا میچینانی خلق پدنالت ایاد نبرو فرزندو تا چخلی که تا یاد نبرور که علامو وقتی اسلام کریموف هم سری وظیفه دا بود دخترش شکنجه میداد یگان طرف ریزنورد نمیکرد اوزی بین دعا میکنه که تیستر خداوند جانی مرا در اون پسی پنجره بگیره تیرا یاد نبرور که هفت پشتت کدی پدنالت پسی پنجره میره و انسانایی که آشکار روشونشون داده گفت زدگی هم و هم شکنجه خوب میبینن فکر نکنن که پدنالت ها رو ما لیچینی میکنیم و با خوشوتر با گردنشون بلند کرده بگردن ایوب لیچینیش میکنیم خرد کس او را بوارک لیچینش کنده عقلش دسترش بدرویه او پاتا
вай лечением кини вай аутод вай лечением кини вай аклыш намедроя вай он пешош вай черепной то озеро во фигуром ки черепной дора лечение агне санша канта ма сарж не тоши даге вай акл беруна ура лечение фойда на آدم کلاش ببینه رخیت تولد شدگیه رخیت اوخی معلوم است سرش دام که اگه راگی رنگ بانکه سلیتره تماد بوره پاعت سرش خیلی چکرش کنیم اوه خیلی که همو خیلی مقصد که اوخی ای میخیزن ای شگاب میزن او شگاب میزن پشتیگیری میکنن چی میکنن دینا یک تشنویسته که نگاه کردم هم تا دا یوتیوب داشتگیم ای رسیم یا پدانالا شدگی یا روز اینترنت گیرون میکنن یا هفته دیگه میکشن یک ساعت میتین 3 روز میکشن هم خیلی شدگی همین روز با عیدی نه خیلی که با اینترنت گیرون کردن اینا خیلی با صحبت کردیم دیدیم با خاطر اینترنت میگم با خاطر همین با خاطر همین برنامه میگم ما دیگه روز نتیا همین روزی برنامه اینترنت بتیم پدانالا تو نگم یک روز میشه که تماما اینترنت نمیشه به خلو گانداز میشه میگم که صحبت کردن نشید مقصد دیگه همو نگاه کرده شدگی ویدیو را یا تجدر اومده میگه که کدومی صورت همین خدازاده را موندگیان میگه کدومی سخنی جناب عالی را در یاد دارد میگه در کامنتاری بنویسه با من نویسوندم که کروچه من یک پلیدی توجیکشی وطن فروش هستم کروچه کامنتاری ده همو خیلی اوخی دیگه ایوای دیگه زیاد نیست او پدانالات تو اینا سخنی با همو را دیدم اوخی ساعت سولا شوی جناب عالی گفتم خدا بزنه همتا پدر لعنتوی پدر سگوی خدا زدوی لعینو سلامت باشه نر الله حفظت کنه و خداوند شجاعت با برادرانی که به مانند خودت شجاعت هست داده است الله و دیگه برادران هم الله شجاعت نصیب روزی بگردونه سلامت باشه نر الله حفظت کنه امیر مایل یا چی دیگه را بگم که مقصد که برادرو لایکمونی با خدا نترسه ای خدا بترسه لایکمونی 15-16 هزار پراسموتر میگیره 200-300 لایک ای خدا ایزو بکشی کنتا ایا پلیدی پدانالати кофири به ایمون میترسه برنامه خدا گفتم که یگون چه пропуска نکرده همش تا میدونم خود بعدی برنامه خود وقتی برنامه همش تا میدونم نوبت که لایک میمونم بعد یک تاشن میدونم برای میدونی که برای تو کار کرده ایسم میدونی که برای کودکای تو کار کرده ایسم تا عقل داری میفهمی که همین تو نبینی اگر که خدا ببینی تو من هر دیمون یک همین موت هم که ندیم کودکای موت میبینن همین مبارزه ما برای همین وطن های هر شخصی عقل داره باید بفهمه که من برای چی مبارزه برده ایسم من چی فایده داره این مبارزه بردن یکی من خداوند میپرسه تو میتونستی برای چه میکره نکردی ولی این مردم یخش الله نمیدونم عقلش چخله کرده که نمیتونه فهمیده ما پل نگفتیم ما یگون چیز نگفتیم ما برای دنیا کار نکردیم ما چیزی میگیم برای خودتون برای همین ملت خدمت داریم که همین تو آزاد در آسیا باشی آزاد در خارج باشی آزاد در وطنت باشی چی خواستیم ما پیشوای ملت چیکارت کرد چی خدمتت کرد بچه تکشته است بچه تا ماده 307 است و تا اوچه تا پنسیش نمیتی 120 گفتی که بچه تا میگره عسکری میبره میزنه میشه کنتوزیش میکنه چی گپی دروغ گفتیم سویت ندارن با چی دروغ گفتیم یک چی دیگه استاد که مقصد که نخو که اومده همین عذاب کشیده سه شکنجه دیده سه قدر نداره بو بخزه پشتیامو رو بگیره گپ زای ما گفتم که برادرو یگون مشکلی نیست که در جمع را غم بته یا که غم دودسته باشم پروستا من هم بینم گفتم که فکری نمی شما رو میکنم با خودم میبینم این ویدیو تو نکو میبینم با خودم میگم چی جاب رو سیستمای دستر توجی که این قدر به قدر شده رفته روی پدانالاتی چی با برای برادرایی که با خاطر پاسپورت شده شما контракт подписаться когда جنگ да нарави илтимос ба номи худо гуфтесам ки худованд шоҳидай ҳамин пеши ма биёям бигӯян ки ина поишгоҳ овардем та чи ки ма интихоб мекунам мегӯям ма ҳамин паспорти мара ду булак нета ман ҳамунҷо намерам ман 17 сол шуд паспорт дар даст ман не ки ман намерам нахо ки ба хотир мере ӯ паспорт насибтон намекунам мебире наре ҳамунҷо چی گپای شما همه کنترکتی رفتسی به خاطر چی به خاطر پاسپورت به خاطر چی به خاطر پاسپورت چون سرشون بخره
нараве шумо ақлтонро кор буфарме. Шумо чӣ кор кардеси? Шумо сафиқатонро кам кардеси рафта. Бачаҳои ёш, як камтар, як калатон кади кор кунед. درسته برادر. سلامت باشی شیرینه. بارک الله. الله حفظ. майли христос зинда саломат бошӣ. سلامت باشی. як бори дигар салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. واقعا بچهای میفهمیدگی ادکوات که همه گپا میبینه میفهمه اما پرابلم نداره، شهروندی داره، تنج زندگی داره، اگر مشکل نداره. نه که میگه چی باید من گفته گپا با همین شکل، یعنی که وضعیت ملت چه میبینه دلش برای وطن ملتش میسوزه. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم. علیکم السلام و فرمایید. اولا مبارک باشد دهه آخر، دهه ذوالحجه و شبان روزایی که هستیم. یک دعا هم کنید آخری برنامه. آواز ما رفته است؟ بله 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 صداتون هست، فرمایید. خب یک دعای دست جمعی هم آخر کنید. خداوند هر کسی که جانیداری رحمانوف است و از اولاد رحمانوف و بر همین ظلم رحمانوف راضی از پروردگار رو سرنگونشون کنه. اللهم آمین. آمین. خب برنامه را اگر نگاه کنیم، ولی خودی حکومت در داخل مخالفان کسانی را جایگیر کردگی هستند که مخالفان بهترین سخن همین است. مخالفان او کسایی که دشتا میکنن چی میکنن، من فکر میکنم ایش فکر شخصی من و اونا همش جانبدار رحمانوف هم نباشن، دستورات از رحمانوف میگیرن، مستقیم و یا غیر مستقیم اونا هم تو هستن. و جمع نشدنی مخالفان بنام مخالف و یا که مخالفان با مخالف واقعی، اونها دستورات های میگیرن مستقیم و یا غیر مستقیم و یا یک بقال در یک دم افتادگی هستن. اونا و مثل صدا بار شما گفته باشه خوشتامان خواهر قیسینگیرش موندگی در تاجیکستان، نمیدونم بچه امکیش باجاش در تاجیکستان موندگی، همه اونا خلاص همه خیلی بهانه سازی میکنن یا نمامی میکنن از جانب شما یا از جانب رحمانوف نمامی میکنن، خبر چینی میکنن، درویگی کرده کار میکنن. خب از این برنامه همین قدر فهمیده میشوند چرا که ویا اگر یک مش نشوند، یک فکر نشوند، بنام یک هستن ولی در عقیده نیستن. خب همین برنامه‌ای که پیشترک نشر شده بود، اولا که من خواهم برنامه را در باره علی معطوف و مظفر یوسفی. خب از برای علی معطوف هم یک چی پیشنهاد میکنم. با گفته همون سیاوش اخرانش علی معطوف پهباد داشته در جنگ قرقیز. بله من دیده بودم که در جنگ قرقیز او بود در همون جمان در همون طریق اینترنت ها دیده بودم. خب اینو محمد علی معطوف شیری مرد یک کنی با قرقیزای قدر بچه ها را لطکوب کردیستن کنی برات یکون جواب تی فلانو میکنن ایدو نبرو که پهبادا تبدیل را. بله اوجا یک بازی بود بین جعفروف و بین رحمانوف کثیف و بین قمچیبک توشیف و بین یتیموف. اونا یک بازی داشتن مثل موش و پوشک و شما را یک کمک پیش راه دادن و خود پفا کشیدن و زمین تاجیک زدن گرفتن خلاص. تو بدبختی ناانصاف. خب این قدر برقی تاجیک زم کردی بالاش، این قدر برق گرفتی با دو بچه که همون کارمندی برق بودن. من راستیگم دیلم با کارمندای برق نمی سوزم. راست شب در تاجیکستان بودیم، کارمندان برق آمدن، یک سیتواتسیا یک نماینده شون سردارشون لقای بختیار بوده است. خیلی نام فامیلش گرفت، من دستورینش نگاه کردم. در آمدن سیم میگفتن در کجا شما سیم دارید ندارید و چیکار با ما رفتیم. از زمان شوروی یک تا همون لامپایی که در کوچه میستد
در همه کوچه های همه ما خونه و داریم و همه محله ها هست، پیش مکتب و مسجد و همه جا هست، در کوچه ها هست. یا لامپا در همون بالای سیمچو بیستودگی هست، همون یا لامپچکا ندارد یا دارد سوختگی هست. خلاص همون را در سر ما گرزید کرده، میگه که این لامپا در پیش صوبه خانه شما های سوخته است، پولی ایرک باید کنی 50 ساله وای میزنن در سر پول میکنن. خب در این کار دست همه خودی همون را هم دراز بود. خب اینا مثل لقب و بختیار یا هزاران نفر دیگه کنی برید علیمت پایگون گب کنی فلان طور میکنه دیده دوخی. خب اگه سخت نگیریم در این دهه مبارک هم یک چیز روسیگه گفتنیم که سوال مظفر یوسفی کیست؟ بایفرندی عزیز ما است یا بایفرندی آزوده است یا بایفرندی فاطمه زنی رستم؟ چرا این مظفر یوسفی با این حد گوشتی دست درازی میکنه به مالکیت دولت و کسایی که در دولت کار میکنن اونها را از کارها میگیرد، از وظیفه ها میگیرد. نه با بگو وظیفش چیه آخی؟ وظیفش چیه؟ بله یعنی که بایفرند باید باشی. نه او گپ دیگه معنی وظیفش پرکرور نقلیات های. پرکرور نقلیات بسوه چیرتی با دوره پد نقلیات بسوه بایفرندی همونا باید باشد یا اینکه بایفرندی خود رحمانوف است دیگر تمام. رحمانوف هم یک تک بکنه ممکن این پدنالا دارنگی همون آتش شاروخ خودش هم خیلی نباشه. نه راستیش باید متهمت نکنیم. من همین قکافتم، من همین تعمیم رحمانوف همین قکافتم، همین مسئله شا ندیدم نیافتم. اگر میبود سوزی بد است میگفتم سوزی بد است، اما را میگم نه که سوزی بد است بدنش همین قکافتم نیافتم. مثلا گره میره اون آدمی که تازه میکنه روشه و کاستوم بروکش میپشونه یا روس بود که او بود اون تاری بچه ها را میدر آورده است همین تاری کارو میکرده است یا روس آدهاتون باشد در توی روستم رقص میکنه رحمانوف پیش پشت میشنه بازانو و پیشونیش تازه میکنه که یا روسه انا او هم تاری بود است بچه ها را میدر آورده است جای مساج داره مخصوص ساونا داره بچه ها را میبره او کارو هست سوزی بد است. یکی رحمانوف هم قدر کچا گفتیم که یگان خیلی سوزی بد است نه مثلا بسیار شه گفتگی هم که سوزی بد هستن بسیارش نکی نیست. ما پریشان شد ای برادر بسیار عجیب گپ زد. ما بسیار راستی اون برادری که گفت که در جنگ ها اشتراک کردیم بسیار گفت تاوی که در شکوره خودم ندیدم من باور نکردم. من از همین برنامه یک چیز میگم و کسایی که شاید من آواز میپوشنن یا کسای دوستای منم میگفتن چرا تو کار نکردی جایگاه تا میدیدیم مثلا همراه ما کار میکردی وزیت جایگاه دیگر بود ما هم بس کردیم. من همون زمان گفته بودم که این حکومت فساد است. من خدا شاهد است به این حد به این اندازه فساد بدن اینا رو نمیدونستم به این اندازه. ولی یک سرگذشت نه یک یادداشت از خودم دارم. شاید سالهای 2010 سال بود یکی از پارتنرهای همین علیمتوف با ما خیلی جاش نشست صحبت کردیم گفت که ما حج رفتیم با علیمتوف با دادرش باشد یا با خودش باشد حج رفتیم سال 2010 11 همین منطقه بود بعد از جشن امام ابو حنیفه امام اعظم. بعد من سوال دادم که وای مخی سیمسیم کار میکنن و سیمسیم حرام است این چی چیز میشود؟ گفت که نه گفت ایجا گفت از اینا در داخل همون شرکت سیمسیم باز آب و سمیچکا و قنادی ها و بعضی کوکروز نمیدونم پریانی که بعضی چیزهای دیگه هم بروردگن از همین پول حلالشون رفتن. همون دوست اینا یعنی که همون پارتنری همون زمان نقل کرده بود که علیمتوف انکه خیلی مسلمان شدگی است یعنی که قربانی میکند زکات میتید مثلا خیرات میکند همین چیزا. من فکر میکردم که مثل که از زمین آسمان در زمانش کیلو میبریدگی باری همین خیلی حق فکر کردم نه خیلی کتم شاید خیلی خدا هدایت کند مشکل نیست لیکن این به این درجه به ایمان بودنش به ایمانی بیرحم بودنش من نادیدم. این از نمیس هم بدتر است از یهود هم بدتر است. ولی یک چیز دیگر میگم نه حالا با پس علیمتوف کسی با خانواده رحمانوف
اندک نزدیکی قرابت دارد. از دکتری دندانش، دکتری اورولوگش، موی سرپسکنش، دکتری چشمش، نمیدونم دکتری مساجوروش و شافیوری و یا دکترش، افغانوی مراد، قینیا و قیسینگلای داماداش، همه اینا از کرس لینا برق دارن و اکثریت اینها شاچیب ندارن، دو سه لینا دارن، یک تاش میمرد دیگریش در میگیرن. حتی همین اسمت دولیک شما درباره ایوبی بوتلکا گفتید. ایوبی بوتلکا جوانمردی برای فقط آغل اسمت دولیک بین و تمام مقدسات قسم از خانه شما بهتر است. فقط آغل اسمت دولیک ولی خانه شما نمیگم. برای بین کنی هوای برق شوچ دارد، نمی بچه هاش کرامتلا و فلان و پلان راو بین همون خانه که در چپای بودگیش. حالی آن که در ورزاب دچه ها دارد، در طرف لینز کرایان دارد، در پشت باغ دارد، در منطقه پاست چایرکران و صدهای جای دیگر. فقط آغولی که همون ساختگی است برای یک گاو یا که نمیدونم دو گاو، برای بین همون چقدر برق استفاده میکنه و همون آغول چقدر ساخته شدگی است برای بین از خانه شما بهتر است. ایوبی بوتلکا این تنها برای تو بود و بعضی شاید که مویلستان است. برادر بسیار صحبت کرد، ما فکرمون پریشان شد یکمی. تمام خانواده کسایی که با رحمانوف نزدیکی دارن از افغان به هر کسی باشد اونا همش پولی برق نمیسپورن. 3 لینا 2 لینا حتما دارن، حتما 2 لینا، یک تاش کرسنی لینا، یک تا دیگه یک لینا دیگه دارن در تمام جمهوری، در کجایی نباشد و در هر کجایی که اینو دچه دارن، در ورزاب است، در هر کجایی هست، در وحدت است، در دره رامیت است، همه اونها برقاشون بی پول است. فقط یک سگخانه، همون سگشان جای سگ قلاوری که همون سگوی کلانی که آزاده را همون دارد برای خودش در دچش، ایوبی بوتلکا تمام خانوادات چیزی داره بفروشه با شیفیر با همش، اما سگخانه همون قدرش پیدا نمیکنن. از پولی کی است؟ از پولی ملت، از پولی دزدی. نه خیلی همین ایوب کو من نگفتی، خیلی توکلت به خدا نکی آخی با همین برادرایی که واپشه به سیاست کردور نیستن، همین داملو سوراب یا که ادهم یا برادرایی که تمام به سیاست چیزور تو اومد از همون بچه‌ها را که به سیاست یگون کردور نیستن، فقط مسائل دینی اسلامی دعوت همینو گپ میزنن. همون چی ضرر رسوندن همین بچه‌ها که همیارا میبره هر گپ میگوی. این میره من تعجب میزنم. یعنی بفهمن همین مردم که همین رحمانوف با تمام مردمی که این قدر معرفت پیدا میکنن او را باید بازیدش جنگ اعلام کنن. فقط تنها باید پیشوای ملت تعریف شود. تمام. انوی سیاست رحمانوف. مردم در دین پادشاهان نشسته. هر کسی که رحمانوف پرزیدنت خودش یا سرور خودش میداند حتما باید در دین او باشد و با دین او یعنی که زندگی کنه. اگر زندگی کرده نتونه پس او بنده رحمانوف شده نمیتونه. یا بنده الله باشه یا بنده رحمانوف. وقتی که الله تعالی انسان ها بنده ها را سنجش میکنه، رحمانوف تنها ظلم میکنه. بهترین نمونهش داخل زندان غفار سیدای، بهترین نمونهش سعدی کماندیر، سورو، صدهای دیگر، سنگک، فیضلی، خیرس، پیرس، همین کسی نباشد، هر کس در خاطرتان باشد، همه تنها کسایی برای رحمانوف لازمند و مثل همون یک نسکی بویناک یک چند دقیقه و چند روز استفاده میکنه میپرتوید و در عین حال فقط همین یتیموف مانده است و عبیدالله پروردگار هر دو همین سرشته کنه. بعد همین یوسف مظفر یوسفی بویفرندی کدومش همین بیگزار عزیز ما بگیم، شاید که فاطمه به این درجه بیناموس نباشد، همین شاید همین بویفرندی همین عزیز ما ایده همون خیلی فقط میشود که حد صد که بویفرندی همون بوده میتواند.
به این حد میخیزد، جنایت میکند، کسی او را نمیپرسد. یکی تو در کجایی که نمیپرسی که چیکار کردی سر یا لایت میمونه مردک میوی از کجای دنیا میکنی میوی شب در یک سال 2010 در یک نکلاسیک در یک هم وی افغانستانی باشد تاجیکستانی باشد در یک دومونو مونده است، در یک همسیفش کدامش مونده است، همون را این کلاس مونده است، خلاص با همون برده 5 سال زندانش کرده. مظفر یوسفی دلیل شیعی هست، چرا اون شما نمیگیری؟ الله لعنتتون کنه، علیمت خداوند خوری این دنیا آخرتت کنه. دیگه چی بگم باش؟ خداوند عاقبت شب بخیر کنه. سلامت باشی برادر گرامی، بارک الله. سلامت باشی برادر، الله حفظ کنه و خداوند موفق کنه، بارک الله. خب بله، خوب برادر در اینجا انتظار است. 7+70. سلام علیکم و رحمت الله. برادر محمد اقبال، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار زنده و سربلند باشی برادر محمد اقبال. سلامت باشی برادر. برادر محمد اقبال، برای عید قربون میگم برادر محمد اقبال، عید قربون پروردگار تبریکت میگم برادر محمد اقبال. سلامت باشید، عید شما مبارک باشه. این پتهوشنیکا میگم که برادر محمد اقبال امید ارزوی همی است که امید ارزوی رحمانوف ناموسا ای باید ناموسا تاجیک بگیره برادر محمد اقبال. این آن موقع دعوا داره که باید من ناموسی تاجیک باید من بگیرم ای تاجیک. این رحمانوف بگی برادر محمد اقبال عیب خود موای والله قسم عیب خود موای. رحمانوف کی حق داد است که زن تاجیکا سر لیچ کنه تایوب کنه. با خودمو دادمش برادر محمد اقبال حق. زنه که تاجیکا فقط اولش پروردگار شوش میتونه خپیده که سر لیچ کن یا کونی لیچ کن یا که پای لیچ بگرد. رحمانوف تو چی حق داری رحمانوف؟ پروردگار دعا منم که رحمانوف و این خوبیات اولش که دست بفتی تو رحمانوف، دیمش که دست نفتی کو رحمانوف پروردگار خاکی وطن نصیبت نکنه تو رحمانوف. بله. اوقی پدر رحمانوف والله قسم برادر محمد اقبال دیگه این سمیه را نمیدونی چی بگو. یکم برادر برمد گپ زد والله قسم برادر محمد اقبال گپاش تو غریبدم برادر محمد اقبال. خودم وعده چشمم دیدم اگر خونت برادر محمد اقبال دعویه که همیو بیا یکو از صاحب خونان دکو پلی بسیار میگیرن او هم میگو صاحب خونه برادر محمد اقبال. توبه. رحمانوف پروردگار این دنیا و او دنیا بسوزت را پروردگار رحمانوف. تو شابل رحمان ناموسا گرفته نمیتونی ای توجیک تا همی تا ممبری میره ای شابل رحمانوف. برادر محمد اقبال یه سوال دارم برادر محمد اقبال. دامی پستی تاجیکستان رحمانوف وینواتای یا گردوانوحش یا که خلق تا اینجا اولا خلق گناهگاره که اجازتش داد که به همه چیزا بروه. سیاستمدارای تاجیک نتونستن در داخل کار کنن که همه آدم نموننش که همین تا بالا بروه. میگم من از بیقدری خاری سر دیوار دانستم که اینا کس نمیگردد از این بالا نشستن ها. یعنی که همین مردمی سیاستمدار نمیموندن، مردم بسیج میکن نمیموندنش که همین خیلی ادامه میکرد. بعد از او که ظلم زیاد کرد و مردم
عاقل کشت دیگه نتونستن ما یک خط اسکرای من هیچی نمیگم من با کدوم خداشای و کدومش رفیقم گفته هم طریقت یک تا یک ما را گرفت کشت دیگه مردم به صاحب موند دیگه اوزی رولی دوره شپیده کشته گشته است وضعیت نمیخیله این نمیخیله والله قسم برادر محمد اقبال آدم را دیدم که به نام خدا کو در هیچی کار خوش نیست گرفتم بودنش برادر محمد اقبال سیام کش کردن که تو نمیخیل بکن در هیچی کار خوش نباش کو یک کار یا دکلت میزنن برادر محمد اقبال این سمیه کار دباشی اگر او قهرت نمیکنه او علامت نمیکنه انمون نو کردو را برده زندان کرده اصلا انمیش علمیه انمیه بدبختی انمیه بدبختی انا همی است که ما شما دیده ایستیم 100% راست میگوی سلامت باشی برادر گرامی الله حفظت کنه زنده و سربلند باشی برادر محمد اقبال بارک الله سلامت باشی سلام علیکم و رحمت الله خب بیننده عزیز گرامی واقعا هم ما گفتیم که خب برنامه طولانی نمیکنیم ولی خب اینا یعنی که برنامه ما تقریبا 2 ساعت و 40 دقیقه دوام کرد و فعلا هم دیگر کسی نیست چند نفر داخل شدن و چند نفر هم زنگ زدن که در وقت زنگ زدنی یعنی که این نتونستیم ما صحبت نموده خب بله شما در برنامه هستید بفرمایید بله علیکم السلام بله صداتون اونقدر خوب نمیاد برادر بلندتر گپ بزنید تا خوبتر بفهمیم بله صداتون خوب نیست برادر خوب بله برادرها که هر چیزی که نوشتگی در مسئله یعنی که راه حیاتی نو نوشتن بچه‌ها در یک ماه اگر اجازه خوب درباره تاکسی ها هم همین خیلی در مورد $6 برای 1 کوادرات در حیات نو فقط خانه که ریمون داشته باشد از زمین $2 میتین یعنی $6 برای 1 کوادرات در کوچه حیات نو فقط خانه که ریمون داشته باشه اگر ریمون نداشته باشد از سطح زمین ده $2 میتین اگر $6 نگیری پول میگیرن با خدا قسم یعنی که همیشه که هست همه را گفته ایستم هر سطح زمین $6 برای کوادرات خانه ای سطح زمین $2 خمو ترسون قورستان کلید کردن دیگه اینو چی خوبی را اجداد کردن ممکنه تاجه در حوزه موهیش خوب دیگه همین خیل خوب دیگه و معلوماتی هستن انشالله بعدا باید در برنامه ها استفاده برده شود بله شما در مورد судебный органы района Кабодион пожалуйста пишите как у вас там идет потому что мы знаем что у нас нету правосудия но если вы хотите чтобы ваш письмо мы опубликовали пожалуйста пишите подробно и как что чтобы мы могли узнать сначала что у вас потом мы его опубликуем обязательно و одну из наших передач. خوب بیننده عزیز گرامی دیگر از اگر چنده که هوای ما هم خوب سرد شده که ولی اونقدر مشکل نیست یعنی طاقت کرده می شود ولی مهم برنامه را انشاءالله که تا همینجا پایان میرسونیم خدا کند که انشاءالله بار دیگر خیلی که گفتم برنامه روز عید نمی شود روز یکشنبه نمیکنیم اگر تونستیم روز چهارشنبه آینده میکنیم اگر که نشد بعد با یکشنبه یعنی که یکشنبه آماده است ممکن یکشنبه بعد از یعنی که اون میکنیم اگر امکان شد روز چهارشنبه آینده انشاءالله که برنامه رو میکنیم یعنی 1.5 هفته تقریبا اگر که نشد پس همون 2 هفته پس برنامه انشاءالله میبریم ماجر دام چون که امکانی انجام برنامه را نداریم همون خاطر انشاءالله که به همین شکل میکنیم خوب بیننده عزیز گرامی
کمک‌های خودتون، دستگیریتون، معلوماتاتون، هر چیزی که میتونید با اصلاح همکاریتون ادامه بدید. یعنی کاری ما فقط افیر نیست، ما کارهای بیشتر و خوبتر دیگری زیاد داریم که میتونیمش انجام بدیم. تنها و تنها وظیفه ما و شما همکاری کردن تا اینکه بتونیم کارهای را برای منفعت ملت مردمون و یک جایگی انجام بدیم تا اینکه از این دیکتاتوری پلید نجات بیابیم. برادرانی که در امریکا هستید زل هست، برادرانی که در کانادا هستید هست، برادرانی که در اروپا هستید هستند، برادرانی که در ترکیه هستید، برادرانی که مثلا ما فعلا در روسیه لازم داریم با 102,000 روبل، در پیپل نیاز داریم با 550 روبل که یعنی که این کاری این هفته این ماهی او تمام می شود. بعد از اون با از ماه ایون یعنی که دیگه شروع میکنیم برای ماه مای دادن. با که کارگرای اصلاح بیچاره هم ترین کدومی که معاش میداد مثلا در چی، پس در همین 10 روزه بهترین کارتون بکنین که هم اجر بگیرید و هم ان الله که همون کاری که انجام میدید در دهه مبارک انجامش بدید. فردا پس فردا روز دوشنبه روز سه شنبه مثلا انجام بدید تا اینکه هم اجر ثواب براتون بشود، هم یعنی که کاری که از بچه‌ها قبل از عید معاششون رو بگیرن، چون بیچاره واقعا نیاز دارن. اگر هر کسی که امکانی انجام همین 102,550 یورو در پیپل گذراندن بتونه، دیگر ما پول در خودمون نیاز نداریم، نیاز کارگران اصلاح دارن که یعنی که کارشون انجام بدن ان شاء الله. فعلا نیاز به چیز دیگری ما جز همین چیزی که برادرها کار میکنن به همون نیاز داریم. پس همکاریتون انجام بدید ان شاء الله. این قدر به رحمان فکرده همیشه اگه ما کو وظیفمون معین است، هم درد همین ملت همین مردم گفتن است. پس همراه بودن با ما را فراموش نکنید. 5 شهر بچه اگر 100 سومی بگذرونه تقریبا فکر کنید که کاری یک بخش اصلاح بود شید. باز برادرانی که در روسیه هستن هم 102,000 چند نفر شوانم یعنی که انجام بدین این کاری یعنی که معاش ما هم به پایان میرسد. امیدواریم که ان شاء الله برادرها در این قضیه ها دیگه کوتاهی نکنیم تا اینکه بتونیم کارها با خوبی انجام بشه. دیدید که چقدر ظالما یعنی که به کدام حالت ها گرفتار میشن. تنها و تنها شما گپ نزنید، شما کار نکنید، کار ما میکنیم. شما تنها بشینید نگاه کنید تا ما چیکار میکنیم. ان شاء الله ما در خدمت این ملت و مردم تا وقتی امکان دارد هستیم و خداوند ما و شما را پیروز بگرداند. و دعا را فراموش نکنید. امشب یعنی که امروز که خوب تموم شد، روز دوشنبه روزه گرفتن، روز سه شنبه حتما روزه بگیرید. دوشنبه و سه شنبه بهترین روزها. دوشنبه خوب روز سنتی از روز ترویه و روز سه شنبه روز عرفه است. یک سال گناهی گذشته و یک سال گناه آینده مونه الله توسط روزه گرفتن در روز عرفه یعنی بخشوده میشه. این که حدیث صحیح. پس عمل بکنید و در هنگام افطارهاتون دعا کنید یعنی که دعای بیشتر انجام بدید در این 10 روز. امیدواریم که ان شاء الله در این روزهای باقی مونده از این 10 روز که روز دوشنبه و سه شنبه مون یعنی از این 10 روزه خب دیگه روز دهمش عید است. پس ان شاء الله همین 2 روز باقی مونده رم ثمرناک استفاده برید تا اینکه کار خوب ان شاء الله انجام داده بتونیم. خوب دیگر دعا میکنیم در این نهایت برنامه که الله سبحانه و تعالی تمام برادرانی که با مشکلات های گوناگون مواجه هستند الله از مشکلات و مصیبت ها نجاتشون بده. و دعا کنیم که الله سبحانه و تعالی تمام برادران و خواهرانی که در حالت های گوناگون زندگی قرار دارند الله سبحانه و تعالی آنها را از همه مصیبت هایی که در گرفتار آنها هستند الله سبحانه و تعالی از مصیبت های گریبان گیر بوده آنها الله نجاتشون بده. خداوند بهترین زندگی و بهترین وضعیت و حالت خداوند نصیب و روزیشان بگرداند. الله سبحانه و تعالی تمام برادران و خواهران و تمام شهروندان کشور که بیگناه زندانی رحمان شدند وارد زندان های واقعا هم ظلم گونه رحمان که در حالت وزمین ترین و حالت هایی که یعنی که گرفتاری آن چیزی که این ملت و این مردم در اون گرفتار نموده است الله سبحانه و تعالی همه این مصیبت ها را از سر این یعنی برادران و خواهران ما خداوند بگیرشون. الله سبحانه و تعالی تمام درد و رنج این ملت و این مردمی واقعا هم گرفتار مصیبت را خداوند در سر این عائله کثیف رحمانوف خداوند سرازیر کند و الله تمام اون
افراد بیگناهی که در وزمینترین حالتها قرار دارند، خداوند دستی اونها را بگیر. ای الله، به عظمت و عزت و کرم و جلالت تمام برادران دور از وطن که در آرزوی فراق دیدار زن و فرزند و پدر و مادر هست، اونها را به دیدار یکدیگر مشرف بگردان. ای الله پاک، همه آن بدیه که هر کسی به این ملت و مردم و وطن میرساند، خداوند اون اولا دستش نگه بدار از ظلم کردن، و بعد از اینکه اون از ظلم باز نایستاد، اخذ تو اخذ عزیز مقتدر است. ای الله، تو اون ظالمی که بر جوان این ملت، بر شهروند ما ظلم میکند، خداوند اون ظلم بر خودش باز بگردان. تو ای الله، رحمت تو واسع و رحمت تو شامل حال تمام آن چی موجودات در زمین است. تو ما را بیشتر از پدر و مادرمون دوست می‌داری و به این ایمان داریم. ای الله، ما را به حال خودمان اصلا واگذار نکن. به اندازه یک چشم، به اندازه یک میژه زدن ما را به حال خودمان نگذار. چرا؟ چون که ما از حال آینده خود ناآگاه، ما علم غیب نمیدونیم. تمام آنچه خوبی و بدی است برای ما، تو بر ما داناتر و تو بر ما خیر خواهتر از خود نفسهای ماست. ای الله، ما را هرگز به حال خودمان واگذار نکن. الله رحمان و و این ظلم هایی که بالای این ملت میکند، خداوند اخذ تو اخذ عزیز مقتدر است. و همه این برادر و خواهر و مردمی که در این روزهای دهگانه بزرگ ما را میبینند و دعا دارند، ای الله، هر ظالمی که بر این ملت ظلم کرد، خداوند ظلمش بر خودش بر بگردان. ای الله، رمضان رحیمزاده که وزیر داخلت و این ملت ملیساش عذاب داده ایسند، الله با بلاهای گرفتارشون که به حالشون مرغهای آسمان بخندند. ای الله، یتیم و فی پلید مخوف و کثیفه آنچنان دردهای براش بودی که براش آرزوی مرگ کنه، براش مرگ نتی. ای الله، عزیزمویی که فرزنداش اینقدر ظلم دارن، مردم و داماد و همه این اولاد کثیفه، خداوند همچنان آغوشتش بگردان که از یک غم خلاص شود در غم دیگر بزند. تو به این قادر و توانایی. ای الله، هر کسی بر این ملت ظلم میکند، بدبختی میخواهد، خداوند مؤاخذش کن. خداوند همه آنانی که در ظلم و ستم این رحمان و فی پلید قرار دارند و میخواهند که نجات یابند، الله دست اونها را بگیر. تو به این قادر و توانایی. زندانیان بیگناهی که در زندانها بیگناه قرار دارند، خداوند آنها را از زندانهای این رژیم منحوس نجات بدی. خداوند بر این ملت و برای این ملت و برای نجات این ملت، از فرزندان برومند این ملت که کار انجام داده بتوانند، دستی اونها را بگیر تا اینکه این ملت توانند برای نجات آزادیش کارهای انجام دهند. خداوند اختلاف را از میان این ملت، خداوند پراکندگی را از میان این ملت، از میان این مردم دور بکن، تا اینکه جسارت و شجاعت و حمیت در هر شهروند این کشور را یعنی که برای ما الله سبحانه و تعالی عنایت کن که تو به این قادر و توانایی. الله شجاعت و ایستادگی در مقابل هر ظلم و هر فرزند این ملت عنایت کن. خداوند ترس و وحشت از پدر و مادر این ملت بگیر تا اینکه دیگر فرزندش به ترسوی دعوت نکند. ای الله، تو به این قادر و توانایی. سبحانك اللهم و بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. وصل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.